پیامی از گذشته بر اساس رمان پیشگویی سلستین نوشته جیمز ردفیلد. بازیگران به ترتیب اجرای نقش: عباس توفیقی، پاشا مهرابی، رویا فلاحی، محمد یگانه، کرامت رودساز، احمد آقالو، پیام دهکردی، مهین نصری، علی اصغر عسگریان، مظفر مقدم، نوشین حسنزاده، ایوب آقاخانی، مهرداد ضیایی، محمد حسین مجدزاده، امیر زنده‌دلان، اسماعیل بختیاری، نسرین زاره، شمسی صادقی. گوینده آریا پورمنش. تنظیم آکادمی ذهن زیبا. به نام دادار دنیادار. با درود خدمت همراهان نازنین آکادمی ذهن زیبا. پیامی از گذشته نام رمانی است که امروز تقدیم شما نازنینان می‌کنیم که بر اساس رمانی به نام خرابه‌های سلستین یا پیشگویی‌های سلستین توسط جیمز ردفیلد نوشته شده و به وسیله انتشارات وارنر به سال 1993 در نیویورک به چاپ رسید. اطلاعات مختصری که از نویسنده کتاب در اختیار داریم مؤید اینه که اون به همراه همسرش سالی ساکن فلوریدای آمریکاست و هر ماه نشریه‌ای تحت عنوان مجله آسمانی منتشر میکنه و ظاهراً خرابه‌های سلستین اولین اثر منتشر شده اوست. از کتاب‌های دیگه او یکی راهنمای تجربی پیشگویی آسمانی نام داره و همونطور که از عنوان کتاب برمیاد طریقه علمی و کاربردی کتاب اول اوست و بعدی 10مین مکاشفه نام داره که در واقع ادامه کتاب اول ردفیلد محسوب میشه. همچنین کتاب‌های بصیرت دهم و راز شامبالا از معروفترین آثار اوست. و اما اونچه که میشه در مورد کتاب مورد بحث ما گفت اینه که قبل از اینکه خرابه‌های سلستین یک رمان محسوب بشه، کتابی است که در قالب یک رمان به معرفی و شرح نگرشی عارفانه به جهان و مردم میپردازه. نگرش عارفانه ردفیلد در واقع بخشی از معنویت در حال گسترش در غرب به حساب میاد و ما پیشتر هم توسط نویسندگان برجسته‌ای چون هرمان هرسه و در سالهای اخیر به وسیله آثار کارلوس کاستارلدا و گرچیوف و پائولو کوئلو با این معنویت نوین مواجه شدیم. معنویتی که با سرعت زیاد در جوامع مختلف رشد پیدا کرده و با استقبال بسیاری روبرو شده. اما کتاب خرابه‌های سلستین سعی بر این داره که به مخاطب خود بگه چیزی به نام اتفاق در جهان به وجود نمیاد و هر موضوعی که ما در زندگی با اون روبرو میشیم در واقع نشانه‌ای برای ادامه مسیر زندگی. این اثر در طی 9 مکاشفه عارفانه که ظاهراً از کتابی داستانی استخراج شده به ما می‌آموزه به همزمانی رویدادها توجه کنیم، نگرش تاریخی خودمون رو به گذشته وسعت بدیم، انرژی و روح جهان رو درک کنیم و روابط انسانی خودمون رو با دیگران سامان بدیم و سپس به سوی جهانی نوین حرکت کنیم که در هزاره سوم در پیش رو خواهیم داشت. ردفیلد خود در مقدمه کتاب چنین آورده: اکنون حدود نیم قرن است که آگاهی نوینی وارد زندگی بشر شده است. آگاهی جدیدی که تنها میتوان آن را متعالی و معنوی خواند. همین که فهمیدیم چگونه درگیر این فرایند شدیم، فرهنگی پدید می آورد که هدف تاریخ در تمام زمانها بوده است. تنها کاری که موظفیم انجام دهیم این که راه را بر سر تردیدها ببندیم. آنگاه این واقعیت به گونه‌ای معجزه آسا از آن خود ما خواهد شد.
الو بفرمایید. جیمز خودتی؟ چارلی تویی؟ سلام. لابد خیلی تعجب کردی. خدای من چارلی، باورم نمیشه. از آخرین باری که دیدمت 6 سال میگذره. من زنگ زدم خونت. روی دستگاه پیامگیرت پیام گذاشته بودی که ویلای کنار دریاچه هستی. تو الان کجایی؟ میتونم ببینمت؟ من دارم برمیگردم میامی، اما چند ساعتی تا پرواز وقت دارم. جیمز، برات خبرای مهمی دارم. اخباری درباره یک کتاب خطی قدیمی که به تازگی در پرو پیدا شده. مطمئنم که شیفته این قضیه میشه. خیلی خوب چارلی، آدرستو بده، من بلافاصله میام دنبالت. پس یادداشت کن. خیلی خوب بگو. خیابان شماره خیابان شماره. خیلی عجیبه. جدا همینطوره. من از رستوران فرودگاه بهت زنگ زدم، بعد رفتم دستشویی. توی این فاصله یه نفر کیفمو دزدید. خب حالا که چیز مهمی تو کیفت نبوده. نه حتما طرف منو با یه نفر دیگه عوضی گرفته و فکر کرده چیز با ارزشی همراه دارم. اصلا بگذاریم جیمز. خب حالا روزت چطوره؟ راستشو بخوای حالا بیشتر وقتم در اختیار خودمه. الانم چند هفته میشه که به خونه کنار دریاچه رفتم. من سالها سخت و جدی کار کردم چارلی، برای مؤسسه‌های مختلف. حالا فکر میکنم باید تغییری در وضعیتم به وجود بیارم. از قرار معلوم هنوز برای آینده تصمیم قطعی نگرفتی؟ هنوز نه. خب تو چی کار میکنی؟ من در حال حاضر توی یه مؤسسه تحقیقاتی وابسته به سازمان ملل کار میکنم که در زمینه تغییرات فرهنگی و جمعیتی فعالیت میکنه. آخرین مأموریتم هم در پرو بود. همونجا موضوع اون کتاب خطی رو فهمیدم. خب موضوع این کتاب چیه که اینقدر برات جالب بوده؟ برای تو هم جالبه اگه بدونی. مسلماً مجذوب کتاب میشه وقتی بفهمی درباره چی حرف میزنه. خب ببین، وقتی که در پرو بودم داشتم تحقیقاتمو توی دانشگاه لیما تکمیل میکردم که شایعاتی درباره یک کتاب خطی قدیمی که به تازگی کشف شده بود شنیدم. اما جالب اینجا بود که در حوزه‌های باستانشناسی و مردم شناسی دانشگاه کسی نبود که درباره جزئیات این کشف اطلاعات بیشتری در اختیارم بذاره. خب چی؟ جالبتر این که وقتی با مقامات دولتی وارد مذاکره شدم به طور کلی منکر چنین چیزی شدم. همین موضوع باعث شد بعد از تمام شدن کارم چند روز دیگه هم توی پرو بمونم. جیمز، تو که میدونی من چه آدم کنجکاویم. بله. خب بعدش چی شد؟ یه روز یه کشیش به سراغم اومد و گفت که شنیده درباره کتاب خطی پرس‌وجو می‌کردم. البته اسمشو هرگز به من نگفت، اما قبول کرد به همه سوالام در این مورد جواب بده. جالبه. جیمز، نمیخواد زیاد دور بریم. من باید دوباره برگردم به فرودگاه. 2 کیلومتر جلوتر کنار باغ مدیسن نگه میدارم. بعدم به موقع برات. باشه، متشکرم. میدونی جیمز، کشیش به من گفت تاریخ نگارش کتاب به سال 600 قبل از میلاد میرسه و تحول عظیم و شگرفی و برای زمان و جامعه پیش بینی کرده. البته جامعه بشری. خب این تحول تقریبا یعنی دقیقاً برای کیه؟ برای آخرین دهه قرن 20. جالبه. خب حالا چه تحولی قراره انجام بگیره؟ اونطور که اون کشیش میگفت در واقع نوعی رنسانس، تحولی در معرفت و ذهن آدمی که به تدریج رخ میده. ماهیت مذهبی نداره اما کاملا معنویه. اون کشیش معتقد بود ما در حال کشف چیزی تازه درباره زندگی بشر به روی این سیاره هستیم، درباره مفهوم و معنای هستی آدم ها. میدونی، میگفت این آگاهی و معرفت فرهنگ بشری رو از اساس دگرگون میکنه. خیلی خوب، دیگه رسیدیم. اونجا نگه خیلی خوب. خب میتونیم پیاده شیم. چه منظره زیبایی.
خب میگفتی؟ کشیش به من گفت که این کتاب به فصلهای مختلفی تقسیم شده و هر بخش به بیان مکاشفه خاص اختصاص داره. اون اعتقاد داشت کتاب خطی پیش بینی میکنه که در این دوره، یعنی زمان ما، افراد بشر پی در پی به این مکاشفات دست پیدا میکنن و در نتیجه به سمت فرهنگی نوین و معنوی حرکت میکنه. چالین، تو واقعا این حرفا رو باور میکنی؟ البته، چون حس میکنم همه چیز در حال دگرگونی و تغییره. اون کشیش میگفت که تحول مورد نظر با مکاشفه اول شروع میشه. بیا همینجا بشین. راجع به مکاشفه اول میگفتی؟ آره، این مکاشفه بنا به گفته اون همیشه به صورت احساس بیقراری و به طور ناخودآگاه بروز میکنه. بیقراری. آره، همون چیزی که تو هم دوچارشی. من؟ بله، خودت گفتی که همه چیز رو رها کردی تا تغییری در وضعیتت به وجود بیاری. چارلی، اما این دو موضوع با هم خیلی فرق داره. الان برات توضیح میدم. ببین، ما در لحظاتی از زندگی احساس میکنیم زندگیمون پر از شوره و الهام بخشه. درست؟ خب، اما این شور و اشراف رو قادر نیستیم که تداوم ببخشیم. پس وقتی به آخر میرسه با احساساتی مثل ناخوشنودی و بیقراری دست به گریبون میشیم. این ویژگی مختص هیچ کدوم از ما نیست. تقریبا جیمز، همه مردم دچار چنین وضعیتی هستن. همه تلاش میکنن به رضایت و خرسندی بیشتری دست پیدا کنن. همین موضوع متاسفانه باعث میشه در روابط عاطفیمون به اشکال بر بخوریم. البته من از کشیش درباره این موضوع سوال کردم. اون میگفت وقتی دو طرف یک رابطه عاطفی بیش از اندازه متوقع باشن و هر کدوم انتظار داشته باشن که دیگری در دنیای اونا زندگی بکنه، نوعی خودپرستی بر روابط عاشقانه سایه میندازه. خب این که خیلی هم معنوی به نظر نمیرسه. اتفاقا منم همینو بهش گفتم. اما کشیش گفت هرچند اکثر تنش‌ها و بیماری‌های جوامع ما رو میشه در همین بیقراری‌ها ردیابی کرد، اما این مسئله موقت و گذراست، چون همه ما داریم متوجه میشیم که به راستی دنبال چی هستیم. جواب دادن به این سوال یعنی دسترسی به اولین مکاشفه مورد نظر کتاب خطی. اما نکته مهمتر اینه که اولین مکاشفه وقتی خودشو نشون میده که ما از همزمانی اتفاقات در زندگیمون آگاه باشیم. خب این یعنی چی؟ ببین، مسلماً برای تو هم پیش اومده وقتی میخواستی کاری انجام بدی یا تصمیمی بگیری بهت الهام شده که چی کار کنی. مثلا ممکنه انسان کسی رو ملاقات کنه یا مطلبی رو بخونه و یا به مکانی بره که دقیقاً اونو به همون موقعیتی که میخواسته راهنمایی میکنه. این اسمش اتفاق همزمانه. که اینطور؟ کشیش میگفت این همزمانی اتفاقات بارها و بارها پیش میاد، به نحوی که آدم متوجه میشه چیزی فراتر از یک تصادف محضه. حتی به نظر میرسه که مقدر بوده، مثل اینکه زندگی ما به وسیله نیروی وصف ناپذیر هدایت میشه. جیمز، هر روز تعداد بیشتری از مردم متوجه این نکته میشن که چیزی متفاوت در ورای زندگی روزمره جریان داره. آگاهی به این امر همون اولین مکاشفه است. پس تو واقعا به اینجا رسیدی که پشت این صحنه ها دست دیگه ای در کاره ها؟ جیمز، خودت تو هم زمانی درباره این نوع تجربه ها حرف میزدی. خب اون موقع من داشتم در زمینه فلسفه شرق و یا عرفان مسیحی مطالعه میکردم. بله، موضوع همینه. این مسئله چیز تازه و نوعی نیست، قبلا هم تجربه شده. اما در زمان ما یه دفعه تعداد کسانی که متوجه این نکته شدن خیلی زیاد شده. کشیش میگفت که در کتاب خطی اومده که شما و مردمی که از چنین همزمانی رویدادها آگاه هستن از دهه ششم قرن 20 به طرز چشمگیری روز به روز بیشتر میشن و این روند تا اوایل قرن آینده ادامه پیدا میکنه. یعنی تا وقتی که تعداد افرادی که به چنین آگاهی دست پیدا میکنن به میزان خاصی برسه که من خودمونو آستانه تحول اسم میذارم.
بله، کتاب خطی پیش بینی میکنه که وقتی به این آستانه تحول رسیدیم تمامی فرهنگ ها این تجربه ها رو جدی میگیرن و از خودشون میپرسن واقعا چه جریان رازآمیزی پایه و اساس زندگی بشر در روی زمینه؟ همین سوال به مکاشفات بعدی هم اجازه میده که وارد حوزه آگاهی مردم بشن، یکی پس از دیگری. قاعدتا این مکاشفات باید باعث دگرگونی فرهنگ ها بشه. اما خیلی به نظر پیچیده و مبهم میاد، اونم برای مطالبی مربوط به کتاب خطی که 2600 سال پیش نوشته شده. ولی کشیش به من اطمینان داد کسانی که برای اولین بار کار ترجمه این کتاب خطی رو به عهده گرفتن از صحت و اعتبار اون کاملا مطمئنن. به این خاطر که این کتاب به زبان آرامی نوشته شده. همون زبانی که بخش اعظم کتاب عهد عتیقم با اون نوشته شده. زبان آرامی؟ بله. اونم توی آمریکای لاتین؟ آخه چطور ممکنه زبان آرامی اونم 600 سال قبل از میلاد مسیح به اون منطقه راه پیدا کرده باشه؟ خب اون کشیشم در این باره چیزی نمیدونست. ببینم چاله. حالا کلیسا که از این کتاب حمایت میکنه. نه به هیچ وجه. در واقع مقامات کلیسا به شدت علیه این کتاب دارن مبارزه میکنن. تعجبی هم نداره چون کلیت دین اونا رو زیر سوال برده. برای همینم اون کشیش اسم خودشو به من نگفت. اما این کتاب چطور مبانی دینی کلیسا رو زیر سوال برده که ظاهراً در مکاشفات بعدی افکار سنتی کلیسا رو نقد و بررسی کرده. خب سران کلیسا هم از اونجایی که فکر میکنن همه چیز همونطوری که هست عالیه حسابی به وحشت افتادن. اما به نظر میرسه اون کشیش مرموز همچین نظری نداره. بله درسته. اون معتقد بود نه فقط اصول کلیسا با اشاعه این کتاب تضعیف نمیشه بلکه بسیاری از حقایق معنوی هم دقیقاً روشن میشه. بنابراین توصیه میکرد همراه این مکاشفات پیش بریم و حقیقت رو کشف کنیم. تو میدونی چند تا مکاشفه تو اون کتاب خطی درج شده؟ نه من نمیدونم. اما جیمز کشیش به مکاشفه دومم اشاره گذرایی کرد. میگفت دومین مکاشفه تفسیر دقیق و درستی از تاریخه و به خوبی تحول مورد بحث رو تبیین میکنه. کشیش اون روزی که داشتیم با هم این صحبت رو ادامه میدادیم مجبور بود برای انجام کاری بره. میدونی ما قرار گذاشتیم بعد از ظهر همون روز توی خونش همدیگر رو مجدداً ببینیم. خب هیچی، ولی من که رفتم متاسفانه اونجا نبود. 3 ساعتم منتظرش شدم اما هیچ خبری نشد. عجیبه. بعد از این ماجرا دیگه ندیدمش. این اتفاق دقیقاً مربوط به چه زمانیه؟ درست 1.5 ماه قبل. 1.5 ماه قبل. تو کتابی جزوه نسخه چیزی از اون کتاب در اختیار نداری؟ نه من فقط موقع گفتگو چند صفحه یادداشت برداشتم. متاسفم جیمز. جیمز میدونستم این ماجرا تو رو به هیجان میاره. این درست چارلین، اما برای اعتقاد داشتن به حرفای این کتاب مرموز هنوز به دلایل زیادی نیاز دارم. این دقیقاً همون حرفی که منم به کشیش زدم. میدونی در جوابم چی گفت؟ چی گفت ها؟ گفت گواه این کتاب تجربه است. یعنی تجربه ما حرفای این کتاب رو تایید میکنه. چی شد؟ خدای من چی شد؟ ها؟ اون مرد که پیرن خاکستری تنشه. کدوم مرد؟ خدایا چی شده چارلین؟ اصلا نمیفهمم. یه دفعه غیبش زد. مشخصاتش درست شبیه کسی بود که مشتریای رستوران میگفتن سراغ کیفم رفته بود. ببین چارلین اگه بخوای من پلیس رو در جریان میذارم. اصلا شاید بهتر باشه پلیس مسافرای پرواز تو رو هم کنترل کنه. تو فکر میکنی دزدیدن کیفت و این مردی که دیدی به ماجرایی که برام تعریف کردی ارتباط دارن؟ البته جیمز شاید اون مرد خیال میکنه من یه نسخه از اون کتاب رو با خودم دارم. من نمیدونم چی بگم. اصلا
چطور شد تو به این فکر افتادی تا راجع به این قضايا با هم تماس بگیری؟ ها؟ چطور شد؟ تمام وقتی که با کشیش حرف می‌زدم تو در نظرم مجسم می‌شدی. جیمز خیلی خوشحالم که دوباره پیدات کردم. منم همینطور. خدای من فکر میکنم دیگه داره دیرم میشه. بهتره هر چه زودتر منو برگردونی فرودگاه. خیلی خوب باشه. پس را بیاد فریم. باشه. بریم جیمز. من آدرس و شماره تلفنم رو الان برات گرفتم. آیا واقعا همه مردم به اندازه من آشفته و بیقرارن؟ آیا واقعا رشد و آگاهی معنوی مردم در 30 سال گذشته مؤید مطالب اون کتاب خطی نیست؟ تحول فرهنگی نکته مثبت و مفیدیه، اما به نظر میاد که یه جور آرمانگرایی اجتماعی بیشتر نیست. خدای من، چه نوع اطلاعات جدیدی ممکنه جهان و مردم رو از هر لحاظ دستخوش تغییر و تحول کنه؟ اصلا چطور شد که حالا به این صرافت افتادیم که باید تغییر و تحولی به وجود بیاد؟ من درست زمانی باید چارلین رو ملاقات کنم که به نوعی احساس سرخوردگی و دلزدگی دچار شدم وقتی که خودم رو توی کلبه جنگلی گم و پنهان حس می کردم. پیدا شدن سر و کله چارلین نوعی از همون همزمانی رویدادها نیست که کتاب خطی گفته؟ این تحول چطور صورت میگیره؟ مسلماً مکاشفات دیگه کتاب خطی این رازو برملا میکنه. آره، حالا باید چی کار کنم؟ فکر کنم بله، فکر میکنم باید به پرو برم. بله، گره این راز اونجاست. گره این راز در پروه. چقدر دوست دارم شنا کنم. همین الان با هم باید شنا کنم. باید این کارو بکنم. آره، همین فردا عازم کشور پرو میشم. همین فردا. اشکالی نداره من کنار صندلی شما بشینم؟ نه، به هیچ وجه. متشکرم. من از مهماندار هواپیما اجازه گرفتم که کنار صندلی شما بشینم. صندلی خود من چند ردیف جلوتره. ما همدیگر رو میشناسیم؟ نه، در واقع من قبل از اینکه پرواز کنیم، موقعی که توی سالن انتظار بودیم، شنیدم که شما با یکی از متصدیان پرواز درباره کتاب خطی صحبت می‌کردین، همون که در پرو پیدا شده. بله. پس این موضوع به گوش شما هم رسیده؟ بله، و باید بگم انقدر منو کنجکاو کرده که مبادرت به این سفر کردم. متاسفانه مردی که توی سالن انتظار باهاش حرف می‌زدم علی‌رغم اینکه مرتب به کشور پرو سفر می‌کنه نتونست بهم کمکی کنه. اسم من ردفیلد، جیمز ردفیلد. منم وین دابسون هستم، استادیار تاریخ دانشگاه نیویورک. از آشنایی با شما خوشبختم. منم همینطور. شما هم کتاب خطی رو خودتون دیدین؟ فقط قسمتی از اونو دیدم. شما چطور؟ نه، اما با دوستم درباره مکاشفه اول صحبت کردم و باید بگم این مکاشفه آگاهی از واقعی رازآمیزیه که زندگی آدمو تغییر میده، به نحوی که آدم حس میکنه که انگار چیزی دستن در کار مسیر زندگیه. خب در این باره چی فکر میکنید؟ راستش دقیقا نمیدونم. به نظر میاد با عقل سلیم جور در نمیاد، به خصوص در دنیای مدرنی که ما توش زندگی میکنیم. اینطور نیست؟ خب چرا؟ راستش خود من اون روزی که این قضیه رو شنیدم به خودم گفتم بهتره این افکار رو کنار بذارم و به مسائل علمی تری فکر کنم. خب این کاملا طبیعیه. ما حتی اگه بر حسب تصادف
درک روشن و شفافی از چیزی خاص به دست بیاریم، شیوه معمول و مرسوم ما اینه که این رخداد رو غیر قابل شناخت قلمداد کنیم. در نتیجه به این وقایع بی‌اعتنا میشیم. به همین خاطره که این مکاشفات در زمانه ما ضروری به نظر میرسه. هر چی که در مورد آگاهی خودمون متوجه زمینه‌های تاریخی اون بشیم، موجه‌تر به نظر میرسه. پس با این حساب شما به عنوان یک مورخ معتقدید که پیشگویی‌های کتاب خطی درباره تحول جهانی معتبر و قابل استناده؟ 100%. به عنوان یک مورخ؟ بله، به عنوان یک مورخ. اما باید توجه داشت که به تاریخ به شیوه صحیح نگاه کنیم. حرفمو باور کنیم، من کسی هستم که سالها تاریخ رو به شکل نادرست مطالعه و تدریس کردم. من همیشه روی دستاوردهای فنی و مردان برجسته‌ای که این پیشرفت‌ها رو به ارمغان آورده بودن تکیه داشتم. اما مهم دیدگاه جهانی از هر دوره تاریخیه. اینکه مردم چه احساسی داشتن و چطور فکر می‌کردن. مدت‌ها طول کشید تا بفهمم تاریخ فقط تکامل و رشد تکنولوژی نیست، بلکه رشد و تکامل اندیشه هم هست. به این ترتیب میتونیم مردمی رو که در گذشته زندگی میکردن بهتر درک کنیم. به بعد متوجه میشیم که حالا داریم به کجا میریم. در واقع فشرده مکاشفه دومم همینو میگه. به دست آوردن یک چشمانداز تاریخی، حداقل از نگاه غربیه. شما چند تا از مکاشفات کتاب خطی رو تا به حال دیدین؟ فقط دوتای اولی رو. من چند وقت پیش شایعاتی درباره این کتاب شنیدم و حدوداً 3 هفته قبل سفری کوتاه به پرو داشتم. همین که به پرو رسیدم با 2 نفر برخورد کردم که وجود کتاب خطی رو تایید میکردن، اما از ترس جونشون حاضر به صحبت در این باره نبودن. میدونید، چون دولت تهدید کرده بود با کسانی که نسخه‌های کتاب رو پیش خودشون نگه دارن و یا درباره اون اطلاعاتی منتشر کنن به شدت برخورد میکنه. اما بالاخره به کشیشی برخوردم که اطلاعات خوبی در این زمینه داشت و یک تنه سعی میکرد نسخه‌های دست نوشته اون کتاب رو از خطر نابودی حفظ کنه. حرف نامربوطی زدم که شما اینطور منو نگاه میکنید؟ خیلی عجیبه. دوست منم اطلاعات خودشو از یک کشیش به دست آورده بود، اما اسمشو بهش نگفته بود، ولی با اون مفصلا درباره مکاشفه اول صحبت کرده بود. میدونید دوست من دوباره قرار بود کشیشو ملاقات کنه که دیگه ازش خبری نشد. شاید همون مرد بوده باشه. میدونید، چون من نتونستم کشیشو توی خونش پیدا کنم. در خونه قفل بود و متروکه به نظر میرسید. اما وقتی در اطراف خونه اون سر و گوشی آب دادم، توی دیوار یه انبار قدیمی پشت خونه ترجمه هایی از مکاشفات اول و دوم رو پیدا کردم. الان همراهتونه؟ نه، ولی من خوب اونا رو خوندم و بعدم به یکی از دوستام سپردمشون. میتونید خلاصه ای از مکاشفه دوم رو به من بگین؟ البته. فکر میکنم به همین خاطر سر راه تو سبز شدم. بله، اینم یکی از اون اتفاقات همزمان بود. مکاشفه دوم آگاهی فعلی ما رو در چشمانداز تاریخی طولانی تری قرار میده. باید توجه داشته باشیم که با پایان دهه 90 نه فقط قرن 20 که هزاره دوم رو پشت سر گذاشتیم و قبل از اینکه حدس بزنیم در آینده چه اتفاقی میفته، باید بفهمیم که در این هزاره چه اتفاقی افتاده. فرض کن الان سال 1000 میلادیه، دوره‌ای که به قرون وسطی موسوم بود. اولین چیزی که باید بدونیم اینه که در این دوره روحانیون قدرتمند کلیسای مسیحی دنیا رو تعریف و تعیین می‌کردن. بله. یک دنیای معنوی. اونا میگفتن که خداوند بشر رو در مرکز جهان قرار داده. اونم برای یک هدف واحد: کسب رستگاری و یا از دست دادنش. و حالا در این امتحان ما مجازیم از میون 2 قدرت مخالف یکی رو انتخاب کنیم: قدرت خداوند یا وسوسه‌های شیطان. البته تعیین موضع و موقعیت در این زمینه تنها در قلمرو صلاحیت اربابان کلیسا بوده بس. اونها هستند که کتاب مقدس رو تفسیر میکنن و به تو میگن که در کنار خداوندی و یا توسط شیطان اغفال شدی.
خلاصه کنم، بنابر اظهارات کتاب خطی و اون چی که ما از تاریخ میدونیم، تمامی جنبه‌های متعدد دنیای قرون وسطی بر حسب مسائل مربوط به آخرت تعریف و تعیین شده. میتونی اون دوره رو تصور کنی؟ بله کاملا. اما این نگرش به تدریج در هم شکست. کم کم مردم متوجه کجروی‌ها و خطاهای متعدد این کشیش‌ها شدند. اونها تماما نه آدم‌های پاکدامنی بودند و نه کاملا بر مبنای قواعد و قوانین موضوعی خودشون حرکت می‌کردند. در قرون 14 و 15 کم کم اعتراضا بلند شد و ناگهان یک شورش و طغیان تمام عیار به رهبری مارتین لوتر صورت گرفت. پروتست که در واقع خواهان جدایی کامل از مسیحیت پاپی بود. معترضین معتقد بودند کشیش‌ها خود افراد فاسدند و کلیسا باید به تسلط خودش بر اذهان خاتمه بده و مردم باید دین و کتاب مقدس رو بدون تفسیر و وساطت روحانیون در اختیار داشته باشند. ببینید، به این ترتیب واقعیت‌ها تغییر می‌کنند و اعتبار خودشون از دست میدن. عصر جدید با این سوال شروع میشه که اگر اون چه که کشیش‌ها میگفتن نادرسته، پس چه چیزی درسته؟ جواب این پرسش رو دانشمندان، منجمین و کاشفانی که به همه جای جهان گسیل شدن در اختیار مردم قرار دادند. روش علمی اساس هر آزمونی شد. بله. اما روش علمی قادر نبود به سرعت به تبیین همه چیز بپردازه. در نتیجه فقدان قطعیت بر فرهنگ مردم مغرب زمین سایه انداخت. ما در اون دوره با در دست گرفتن همه امور و تمرکز توانمون بر تسلط بر زمین و استفاده بیش از حد از منابعمون سعی کردیم بر این سرگشتگی غلبه کنیم و این خودش برای ما تبدیل به یه دل مشغولی شد. ما خودمونو در امنیت دنیوی کاملا غرق کردیم تا اونو جایگزین امنیت از دست رفته معنوی کنیم. خب چی فکر میکنی؟ متوجه مفهوم مکاشفه دوم میشی؟ مطمئن نیستم. ببین، تو حالا با زمان تاریخی گسترده‌ای مواجهی و داری تاریخ طولانی تر و گسترده تری رو تجربه میکنی. در واقع تو حالا در زمان حال طولانی تری زندگی میکنی و متوجه دل مشغولی مردم در دوره جدید میشی. یعنی پرداختن بیش از پیش به پیشرفت اقتصادی. خب به نظر شما این کار کجاست؟ این همون چیزیه که به تمدن غرب عظمت قدرت بخشیده. البته کتاب خطی هم میگه این دل مشغولی رویدادی ضروری و مرحله‌ای در تکامل بشر بوده. اما مسئله اینه که ما به اندازه کافی برای مستقر شدن در این جهان وقت صرف کردیم و حالا وقتشه که بیدار بشیم و از خودمون بپرسیم به راستی برای چی ما روی این سیاره هستیم. فکر میکنید بقیه مکاشفات کتاب خطی به این سوال جواب میدن؟ من فکر میکنم ارزش اونو دارن که نگاهی بهشون بندازیم. البته. فقط امیدوارم قبل از این که به سایر مکاشفات دست پیدا کنیم بقیه کتاب خطی رو از بین نبریم. ظاهراً مقامات دولتی در این زمینه حسابی به تکاپو افتادن. دولت پرو چطور به خودش اجازه میده چنین دست نوشته با اهمیتی رو از بین ببره؟ مسلماً مجامع علمی بین المللی با این کار مقابله میکنن. منم دقیقاً به همین خاطره که برمیگردم به پرو. من نماینده حداقل 10 دانشمند برجسته‌ام که میخوان نسخه اصلی ارائه بشه. قبل از اینکه اقدام به این سفر بکنم به مقامات دولت پرو هم اطلاع دادم که دارم میام و از اونا انتظار همکاری دارم. بله میفهمم. اما بعید میدونم کمکی بکنم. احتمالاً همه چیزو هاشا میکنم. اما حداقل این کار جنبه رسمی پیدا میکنه. بله حق با شماست. ببخشید یه سوال خصوصی. برنامه شما برای این سفر چیه؟ اول میخوام سری به سفارت آمریکا بزنم و بهشون بگم که چرا اینجا اومدم. اونم فقط محض اطلاع. فکر خیلی خوبیه. بعدم تا میتونم با دانشمندای پرویی که در این زمینه اطلاعاتی دارن صحبت میکنم. خب برنامه تو چیه؟ در واقع هیچی.
حتی مقدمات سفر منم خیلی مسخره چیده شد. یه نفر برنامه سفرش رو لغو کرده بود و من تونستم به جای اون با این پرواز حرکت کنم. طرف حتی هتلم رزرو کرده بود. باز هم یک اتفاق همزمان دیگه. دقیقاً. دقیقاً همون چیزی که می‌خواستم. اشکالی نداره که منم همراه شما باشم. نه اتفاقا خودم هم میخواستم این پیشنهادو بکنم. ممنون. دوتایی شاید زودتر به نتیجه برسیم. پس به محض اینکه رسیدیم وسایلمو میبرم به هتلم و بعدم میام به هتل محل اقامت شما. چطوره؟ عالیه. بعد هم با هم تصمیم میگیریم که از کجا شروع کنیم. ازتون متشکرم. آکادمی ذهن زیبا. از وقتی که سوار این تاکسی شدم این ماشین داره تعقیبم میکنه. چی کار باید بکنم؟ یه روز برم به هتلم، یعنی که برم سر وقت دابسون. آره بهتره برم به هتل دابسون. آقا ببخشید نظرم عوض شد، لطفا برید به سمت هتل پلازا. بله آقا. احتمالاً دابسون منو وضعیت منو داره. خدای من چه گرفتاریه که برای خودم درست کردم. اصلا شاید بهتر باشه یه راست برم فرودگاه و برگردم به آمریکا. متشکرم آقا. بفرمایید. احتیاجی نیست مقابل هتل برید، من همینجا پیاده میشم. بله. لطفا نگه دارید. بفرمایید. ممنون. اینم کرایه. بقیه‌اش باشه. متشکرم آقا. روز بخیر. اینجا چه خبر شده؟ چرا من شلوغه؟ خیلی عجیبه. ها تیراندازی شد. فرار کن مستر رضای خدا. دابسون آقای دابسون. هی سب کن. سب کن. تو کی هستی؟ نگران نباش با من بیا. من میخوام کمکت کنم. ولی تو کی هستی؟ چرا میخوای به من کمک کنی؟ من ویلسون هستم. بعدا همه چیز رو توضیح میدم. فعلا باید از اینجا بریم. به من اعتماد کن. خب باشه بیا از این طرف بدو. خب حالا اینجا در امان هستی. خدای من هنوز یه ساعت نیست که وارد لیمو شدم. اون وقت ببین تو چه مخمسه‌ای افتادم. خب اون مامورا برای چی تعقیبت میکردم؟ فکر میکنم تو هم اومدی تا درباره اون کتاب خطی سر و گوشی آب بدی. درست نمیگم؟ تو از کجا خبر داری؟ اون مرد دیگه هم که همراهت بود دیدم. اونم برای همین خاطر اومده بود؟ بله اسمش دابسون بود. ولی تو از کجا ما دو نفر رو میشناسی؟ من دفتر کارم در کوچه کنار هتله. دیدم که تعقیبتون میکردم. من صدای چند تا تیر شنیدم. یعنی دابسون کشته شده؟ نمیدونم، اما وقتی دیدم تو داری در میری گفتم بیام و کمکت کنم. چرا؟ خب شاید نتونی سر در بیاری. درست قبل از اینکه متوجه تو بشم داشتم به دوستی فکر میکردم که حالا مرده. اون مرد جونشو سر این گذاشت که مردم در جریان کتاب خطی قرار بگیرن. وقتی دیدم چه اتفاقی داره تو کوچه میفته فهمیدم که باید به تو کمک کنم. بعدم بیشتر صحبت میکنیم. فعلا باید به جای امن‌تری بریم. من فوراً میخوام برگردم به آمریکا. ویلسون تو اگه میخوای کمکم کنی ترتیبی بده که من برم. بعید میدونم فعلا بشه این کارو کرد. حتما الان فرودگاه هم تحت مراقبته. ببین من خارج از شهر دوستان زیادی دارم که میتونن مدتی تو رو مخفی کنن. برای خروج از کشور راههای دیگه هم هست که به موقعش خودت میتونی انتخاب کنی. در ضمن منو ویل صدا کن. فعلا پاشو از اینجا بریم. اگه اوضاع مساعد بود که بلافاصله از شهر خارج میشیم. پاشو. بسیار خوب.
من توی هواپیما با دابسون آشنا شدم. اون استاد تاریخ دانشگاه نیویورکه. اومده بود که رسما درباره کتاب خطی تحقیق کنه. البته به نمایندگی از طرف یه تعداد دانشمند دیگه. دولت پرو هم در جریان سفرش بوده؟ آره. دابسون قبلا برای مقامات دولتی نامه نوشته بود و از اونها خواسته بود که در این باره باش همکاری کنن. خب اصلاً من نمیتونم باور کنم که به همین راحتی بخوام بازداشتش کنن. از کتاب خطی نسخه‌ای هم داشت؟ فقط نسخه‌ای از روی مکاشفات اول و دوم. اما تو این سفر همراهش نبود. گمون نمی‌کردم نسخه‌های این کتاب به آمریکا هم رسیده باشه. از کجا پیداشون کرده بود؟ تو سفر قبلی به دابسون گفته بودن که کشیشی هست که میتونه در این مورد کمکش کنه. اما نتونسته بود کشیشو پیدا کنه. ولی پشت خونش این نسخه رو که پنهان شده بود پیدا کرد و برداشت. اسم اون کشیش خوزه بود. همون دوستی که گفتم مرده. خوزه خیلی اصرار داشت تا تعداد بیشتری از مردم در جریان کتاب خطی قرار بگیرن. برای همینم کشته شد. به نظرت این کار مامورای دولتی بود؟ مامورای دولت و افرادی در کلیسا به طور پنهانی علیه این کتاب فعالیت میکنه. البته معدودی از کشیشا اهمیت این سند با ارزش رو درک میکنن. مخفیانه هم دارن حمایت و تبلیغ میکنن. اما خوزه بی‌محابا و علنا با هر کسی که در این مورد اطلاعات میخواست حرف میزد. چند ماه قبل بهش هشدار دادم که به کسانی که نمیشناسه نسخه‌های کتابو نده. اما اون معتقد بود کاری رو که میکنه باید بکنه. کتاب خطی کی پیدا شده؟ دقیقاً معلوم نیست جیمز. سالهای سال این کتاب بین سرخپوستا دست به دست میگشته. اما اولین بار 3 سال قبل ترجمه شده و همین که کلیسای کاتولیک متوجه شد کتاب خطی از چی داره حرف میزنه به طور کلی ممنوعش کردن. حالا هم همه ما نسخه‌هایی از اونو در دست داریم و فکر میکنم اصل این کتابو از بین برده باشن. من توسط یه دوست در آمریکا و بعدم توسط دابسون در جریان مکاشفات اول و دوم قرار گرفتم. بس میتونی بفهمی برخوردهای اتفاقی چه مفهوم عمیقی دارن. مثل آشنایی خود ما. آره. تمامی این سفر اتفاق پشت یه اتفاق دیگه بوده. بس باید گوش به زنگ باشی و به جریان انرژی مرتبط بشی. ارتباط با انرژی؟ بعدم بیشتر در موردش حرف میزنیم. تو خودت چی کار میکنی بیل؟ من دارم به دنبال مکاشفه 9 میگردم. یه بخش کتاب حال پیدا نشده. تو متن اصلی فقط 8 مکاشفه بوده اما به مکاشفه 9 اشاره شده. حالا خیلی ها به دنبالشن. خب تو چطور میخوای پیداش کنی؟ همونطور که خودت تونست 8 مکاشفه رو پیدا کنه یا خودتو که با مکاشفات اول و دوم آشنا شدی. اگه کسی انرژی کافی داشته باشه اون وقت رویدادهای همزمان به محل صحیح راهنماییش میکنن. ویل میشه درباره مکاشفات دیگه هم با هم حرف بزنی؟ جیمز فقط گفتن من فایده ای نداره. خودت باید در مسیر زندگی و به شیوه خودت اونا رو کشف کنی به ترتیب از کشفی به کشفی دیگه. چرا نگه داشتی؟ شبو تو این کلبه میمونی. این کلبه مال یکی از دوستامه. فکر میکنی موفق به پیدا کردن مکاشفه 9 بشی؟ البته چون الان وقت مناسبیه. من این مناطق رو مثل کف دستم میشناسم. هر 8 مکاشفه دیگر رو هم به خوبی فهمیدم. قبل از اینکه تو رو ببینم آماده ی حرکت به سمت شمال بودم اما احساس آزاردهنده‌ای داشتم. انگار چیزی رو فراموش کرده باشم. دقیقاً همون موقع از پشت پنجره تو رو دیدم. ویل فکر میکنی مقدره که منم در این سفر همراه تو باشم؟ خودت چی فکر میکنی؟ دقیقاً نمیدونم. من تا چند دقیقه قبل میخواستم به کشورم برگردم اما مکاشفه دوم امکان برگشت به دل مشغولیه سابق رو از من گرفت. برای همین فکر میکنم باید به جلو برم. من صبح حرکت میکنم. تو امشب و وقت داری در این خصوص حسابی فکر کنی؟ احتیاج نیست فیل. من فکرمو کردم. میخوام با تو بیام. بسیار خوب. فردا صبح حرکت میکنیم. اول میریم ویسنته. ویسنته؟ آره. بسیار خوب. هرچی تو بگی. خب اینجا ویسنته است. جای قشنگیه مگه نه؟ فوق‌العاده است. یه بهشت واقعی؟ دقیقاً. خب جیمز من چند لحظه تو رو تنها میذارم. بهتر از این فرصت استفاده کنی و از تماشای این اطراف لذت ببری. حتما سری هم به باغای تحقیقاتی که اینجا بزن. بعدم پیداست میکنم. خیلی خوب. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بی‌نظیره. خیال میکنم شما اولین باره که به اینجا میایید. بله خانم. واقعا منظره زیباییه. درست نمیگم؟ مسلما.
راستش من تا حالا منظره به این قشنگی ندیده بودم. من سارا لورنر هستم. منم جیمز ردفیلد هستم. ببخشید شما میدونید که باغ‌های تحقیقاتی کجا هستن؟ البته من خودم دارم به همون طرف میرم. لطفاً از این طرف بیاین. بله. من تقریباً 1 سال میشه که گاه و بیگاه اینجا سری میزنم. ویسنته از 20 سال پیش که محل برپایی کنفرانس‌های علمی شد مشهور شد. سازمان‌های علمی مختلف به خصوص انجمن‌های فیزیک و زیست شناسی بیشتر در همین محل تشکیل جلسه میدادن تا اینکه راستی شما چیزی درباره کتاب خطی که در پرو کشف شده شنیدی؟ خب بله شنیدم، یه چیزایی شنیدم. البته بیشتر درباره مکاشفات اول و دوم. درباره مکاشفه سوم چطور؟ نه هنوز چیزی نشنیدم. مکاشفه سوم درباره انرژی بحث میکنه. کتاب خطی میگه درک ما از این انرژی با حساسیت زیادی نسبت به مقوله زیبایی آغاز میشه. در واقع درک زیبایی به عنوان شاخصی به ما میگه که از این انرژی چقدر درکی واقعی داریم. بعدم باید قلمروی این انرژی رو که مثل حاله همه چیز رو در بر گرفته بتونیم با چشم ببینیم. واقعا میشه این کارو کرد؟ البته خودت خواهیدی. باغ‌ها اونجا هستن. اونجا تو اون 10-12 قطعه زمین گونه‌های مختلف گیاهی پرورش داده میشن، از موز گرفته تا اسفناج. چند تا از دوستای منم الان اونجا. بریم پیششون؟ بریم. صبح بخیر سارا. صبح بخیر. این دوست من مارجوری زیست شناسه. اینم جیمزه. خوشبختم. منم همینطور. جیمز تازه وارد ویسنته شده. بعدی درباره کارت کمی براش توضیح بدی. خب پس بهتره از اونجا شروع کنیم. خب من چند دقیقه تنهاتون میذارم. میخوام با پروفسور هاینز درباره موضوعی صحبت کنم. بسیار خوب. ما به این گیاها به عنوان یک دستگاه کامل انرژی نگاه میکنیم. هر چی که احتیاج داشته باشن تأمین میکنیم. اهم از نور، خاک، رطوبت، کود، خلاصه همه چیز. بله. اول از همه کشف کردیم که اکوسیستم محیط هر گیاه در واقع مثل یه موجود زنده عمل میکنه و سلامت و شادابی اون روی گیاهان تاثیر میذاره. بعد وقتی به مسئله انرژی که هر گیاه در بر گرفته توجه و فکر کردیم، نتایج خیلی خوب و حیرت آوری به دست آوردیم. از جمله اینکه گیاهان در نتیجه توجه و مراقبت مستقیم آدما پرتراوت‌تر، قوی‌تر و دارای رشدی سریع‌تر می‌شدن. جالبه. بنابراین بالای سر هر کدوم از این باغچه‌ها محققی رو گذاشتیم که از نظر ذهنی هم به گیاه‌ها رشد و توان فوق‌العاده‌ای القا کنه، علاوه بر مراقبت‌هایی که اسم بردم. ببینم تأثیرم داشت؟ نتیجه خیلی عالی بود. در یه همچین شرایطی هر گیاه رشد سریع‌تری پیدا می‌کنه. این باور کردنی نیست. خودت میتونی ببینی. مثلا همین لوبیاها. مطمئنم هیچ کجای دنیا غلافای لوبیایی به این قوت و اندازه نمیشه پیدا کرد. بله واقعا همینطوره. بیشتر تعجب میکنی اگه بگم این گیاها انرژی بیشتری هم دارن. خب به همون نسبت به مصرف کننده هاشون انرژی، پروتئین، کربوهیدرات و مواد معدنی بیشتری منتقل میکنن. معذرت میخوام. خداحافظ. این دفعه چه شد؟ خب چیزی دستگیرت شد؟ بله من فکر میکنم تا حدودی متوجه شده باشم. به هر حال این افرادی که اینجا دارن کار میکنن کار جالبی میکنن. نره. مارجوری یه دفعه کجا رفت؟ راستش من نفهمیدم. فکر میکنم تو ذوقش زدی. خودم تو رو دیدم. یعنی چی؟ من دیدم که یه دفعه میدان انرژی تغییر وضعیت داد. لابد مارجوری هم متوجه این نکته شده رفت. چون ما یاد گرفتیم که چطور میدان انرژی افراد با چشم ببینیم. نمیدونم. به هر حال فکر ناخودآگاهی از ذهنم گذشت. خیلی خب حالا بیا به دوستای دیگه هم ملحق بشیم. بله. الان وقت فرافکنی انرژیه. شاید تو هم موفق به دیدن حاله انرژی بشی. بله بریم. سارا تو از مکاشفه سوم نسخه‌ای در دست داری؟ آره دارم.
بهت میدم تا سر فرصت با دقت مطالعهش کنی. ازت ممنونم. میدونی بیل، کل مسئله انرژی برام تازگی داشته و جالب بود. واقعیت اینه که برای هممون تازگی داره. اما جالبه بدونی که این انرژی همون چیزیه که علم همیشه به دنبالش بوده، یعنی خمیره اصلی که بنیان ماده است. ولی این موضوع اونقدران بیگانه نیست. مثلا استادان ورزش‌های رزمی از قدیم الایام درباره انرژی پنهان و مرموز چی حرفا زدن و از همین انرژی برای درهم شکستن اجسام سخت استفاده کردن. سارا سعی کرد این انرژی رو به من نشون بده، اما من موفق به این کار نشدم. قرار شد فردا صبح موقع طلوع آفتاب دوباره سعی خودم رو بکنم. جیمز، 2 زمان از شبانه روز برای این کار از همه مناسب تره. یکی موقع غروب و دیگری لحظه طلوع آفتاب. ویل، خودت هم میدانای انرژی رو دیدی؟ خب بله چیزهایی دیدم، ولی توانایی من بیشتر بستگی به این داره که چه غذایی خورده باشم. خب این یعنی چی؟ ببین جیمز، بیشتر افرادی که در اینجا موفق به دیدن میدانهای انرژی میشن گیاهخوارن و معمولا از همین گیاهان پرنیرویی که خودشون پرورش دادن استفاده میکنن. جالبه. راستی تا یادم نرفته بگم اتاق تو ساختمون اصلیه، اتاق شماره 306. اتاق منم طبقه اوله. میتونی کلید اتاقو از دفتر ساختمون تحویل بگیری. فردا حرکت میکنی؟ هنوز نمیدونم، چون 1-2 نفر دیگر رو هم باید ملاقات کنم. فکر میکنم تا ظهر طول بکشه. برات نوشابه بریزم؟ متشکرم میشم. بیا. ممنونم. صبح بخیر. صبح بخیر. معذرت میخوام، مزاحمتون که نشدم. خیر، من اینجا منتظر یکی از دوستانم هستم. ببخشید، شما اینجا مشغول تحقیق هستی؟ در واقع نه، من برای دانشگاه کالیفرنیای جنوبی کار میکنم در زمینه کاهش بارانهای استوایی. اما هر وقت فرصتی پیدا کنم سری به ویسنته میزنم تا نفسی تازه کنم. آن جایی مثل اینجا رو خیلی دوست دارم، چون همه چیزش متفاوته، به خصوص جنگلاش. بعضی از درختای اینجا بیشتر از 500 سال عمر دارن. نظیرش کم پیدا میشه. درسته، منم جنگلی نظیر اینجا رو هیچ جا ندیدم. از همینجا میتونید انرژی سرشار درختها رو ببینید. پس شما میتونید انرژی درختها رو ببینید؟ خب البته. خب نه متاسفانه، دیروز سعی کردم اما موفق نشدم. معذرت میخوام، من هنوز خودم رو معرفی نکردم. اسم من فیلستونه. منم جیمز ردفیلد هستم. خوشبختم. منم همینطور. درباره دیدن میدانهای انرژی من خودم با نگاه کردن به انگشتام شروع کردم. جدا؟ آره، طرز کارشم خیلی ساده است، فقط کمی دقت میخواد. بیایید خودتون امتحان کنید. اما چطوری؟ دست راستتون رو دراز کنید اینطور و نوک انگشت سبابه و شست رو با فاصله 1 سانتیمتر از هم نگه دارید. اینطوری؟ خب بله. از آسمون هم به عنوان زمینه استفاده کنید. حالا به فاصله بین انگشتاتون خوب نگاه کنید، اما کانون دیدتون رو جلوتر ببینید. من متوجه منظورتون نمیشم. یعنی مقداری جلوتر از دستتون رو نگاه کنید. اما ذهنتون در عین حال متوجه فاصله بین انگشتاتون باشه. بله فهمیدم. به این صورت چشم کمی چسب میشه و شما انگشتاتون رو کمی تار میبینید. درسته؟ خدای من، درسته، چیزی مثل دود سفید رنگ. آره خودشه. ادامه بدید. این فوق‌العاده است. حاله شبیه نور سفید دور انگشتامه، حتی دور دستم. حالا سعی کن به من نگاه کنید. خب آماده؟ بله آماده. نگاه کن. چیزی میبینید؟ آره میتونم ببینم. میبینم. صبح بخیر.
پس شما منتظر ایشون بودید؟ بله منتظر سارا بودم. من شما رو میشناسم فیلستون. سالی گذشته هم دیگر رو دیدیم. بله کاملا درسته. جیمز، من متاسفم که دیر کردم، اما البته شما دوتا فرصت کردیم با همدیگه آشنا بشیم. من موفق شدم سارا، موفق شدم. حالا میتونم میدانهای انرژی رو ببینم. خیلی خوبه. با یکم دقت و تمرین میتونی تغییر رنگشون هم ببینی. من و فیلستون سال گذشته رو همین تپه این کارو یاد گرفتیم. همینطوره. بله. حالا تو هم یاد گرفتی جیمز. مثل دوچرخه سواری میمونه. وقتی یاد گرفتی هیچ وقت یادت نمیره. خیلی متشکرم. من همه وسایلمو برداشتم. خب خوبه، بس را بیافتیم. خیلی خوب. از اینجا خیلی خوشم اومد. تجربه امروز صبح چطور بود؟ فوق‌العاده بود ویل، فوق‌العاده. عالیه. من حتی موفق شدم انرژی تمامی جنگل رو ببینم. حتی متوجه تغییر رنگ‌ها در میدان انرژی هم شدم. سارا کمک زیادی بهم کرد. فیلستون هم همینطور. اما امروز موقعی که داشتیم از سر تپه برمیگشتیم سارا حرف جالبی زد که درست متوجه نشدم. چی گفت؟ گفت که وقتی ما میتونیم با تمرکز رشد گیاهان رو سریعتر کنیم، با کنترل میدانهای انرژی هم میتونیم جریان رویدادهای خاصی رو سریعتر و یا کندتر کنیم. دقیقاً همینطوره جیمز. خودت کم کم متوجه این نکته میشی. فقط باید روی مسئله انرژی تمرین کنی و به خصوص کاملا مراقب همزمانی اتفاقاتی که میافتن باشی. امروز متوجه یه چیز جالب دیگه هم شدم. بگو. وقتی با فیلستون و سارا برگشتیم، سارا با یکی از دانشمندای اعزامی دانشگاه پرو برخورد تندی پیدا کرد. یه چیزی شبیه یه مشاجره داغ. عجب. من اون موقع سعی کردم مراقب میدانهای انرژی اون دوتا باشم. هر وقت هر کدوم اونا در بحث قوی‌تر و مسلط‌تر عمل میکرد، انگار انرژی طرف مقابل به سمت خودش میکشید. بله جیمز. با این موضوع بعداً هم مواجه خواهی شد. جیمز، میخوام بدونم از مکاشفه سوم چیزی دستگیرت شده یا نه؟ راستش سارا یه نسخه بهم داد، منم خوندمش. کلی هم با هم در این باره حرف زدیم. میدونی ویل، چکیده یه مکاشفه سوم در ارتباط با درک مسئله انرژی و مشاهده میدانهای انرژی و فهم مقوله زیبایی بود. هی، اون خانومو میشناسی؟ کدوم خانم؟ اونهاش، طوری ما رو نگاه میکنه که انگار آشناست. آره، دیروز باهاش آشنا شدم. اسمش مارجوریه. اون یه زیستشناس ویل. هی مارجوری. نظرت درباره این برخورد اتفاقی چیه؟ خب اینم یه رویداد همزمان دیگه است. اما من فکر میکنم شما دوتا کاری داشتین که ناتموم مونده، یا شاید هم برای هم پیامی داشتین که به هم دیگه نگفتین. خب من دیروز با آدمای مختلفی برخورد کردم. اول بهشون اعتماد نداشتم، ولی بعد متوجه شدم همه در اینجا بیشتر از من در جریان مسائل هستن. خب جیمز، داری به چی فکر میکنی؟ راستش یاد یه موضوع ناخوشایند افتادم. من همیشه مطمئن به این بودم که آدم توداری هستم، در حالی که از زیر و بم زندگی مردم پرسجو میکنم خودم چیزی بروز نمیدم. من نمیدونم چرا یه دفعه یاد این موضوع افتادم. من تو ویسنتی احساس سرزندگی و قدرت میکردم، اما الان خیلی دلمرده شدم. جیمز، این به خاطر تأثیر ویسنته است. انرژی اونجا تو رو مثل بادبادکی به پرواز در آورده و به اوج رسونده بود. بهتره برگردیم سر صحبت‌های قبلیمون. خب نظر سارا درباره برخوردش با گروه اعزامی دانشگاه پرو چی بود؟ حرف خاصی نزد. ببین جیمز، من فکر میکنم افرادی مثل سارا چنان شیفته مکاشفه سوم شدن که دیگه جلو نرفتن. شیوه رقابت آدم‌ها برای کسب انرژی در مکاشفه چهارم توضیح داده شده. رقابت برای کسب انرژی؟ بله. اگه مکاشفه سوم رو با دقت خونده باشی در این باره اشاره کرده. کتاب خطی میگه افراد بشر عاقبت جهان رو به منزله چیزی متشکل از یک انرژی پویا و متحرک میبینه. انرژی که ما رو حفظ میکنه و به انتظارات و آرزوهای ما پاسخ میده. جیمز، ما پیوند خودمون رو از منبع عظیم انرژی بریدیم، برای همینم احساس ضعف و ناامنی میکنیم.
برای جبران این ضعف‌ها فقط سعی می‌کنیم انرژی خودمون رو افزایش بدیم. در واقع اونو از دیگران می‌دزدیم. رقابتی ناخودآگاه که اساس تمامی کشمکش‌های انسان در این دنیاست. جیمز، پیدا کردن مکاشفه سوم برای تو کار آسونی بود. کافی بود که سری به ویسنته بزنی. اما از حالا به بعد دست یافتن به مکاشفات بعدی شاید خیلی دشوارتر باشه. تو باید هوشیار باشی تا متوجه اتفاقات همزمانی که ما رو در اینجا راهنمایی میکنن بشی. ما الان داریم کجا میریم بیل؟ دهکده نزدیک کوی لوانبا به اسم کولا. احساسی بهم میگه که اول باید بریم اون طرف. یه لحظه نگه دار بیل. چی شده؟ چی شده؟ هیچی بریم. موضوع چیه؟ فکر کردم اون مردی که کنار جاده داشت با ماشینش برمیرفت و میشناسم. خب اما اشتباه کردم. در واقع شبیه یکی از دوستانمه که قبلا با هم کار میکردیم، اما اون نبود. جیمز، من که بهت گفتم باید در همه چیز دقیق باشی. باید برگردیم. شاید به کمک احتیاج داشته باشه. انگار بومی این اطراف نیست. به نظر میاد مشکلی پیش اومده. بله. پیاده شو. خیلی خوب. پمپ آبش از کار افتاده. مثل اینکه نمیشه کاریش کرد. فکر میکنم شب باید همینجا بمونم و فردا صبح یه پمپ دیگه بخرم ببندم روش. اسم من ویلسونه. منم کریس رنو هستم. و دوستم جیمز اسکی. شما باید فرانسوی باشین. بله. اما توی برزیل روانشناسی درس میدم. پس اینجا چی کار میکنی؟ توی پرو دنبال یه دستنوشته قدیمی میگردم که میگن به تازگی کشف شد. ما هم برای همین اینجا هستیم. پس شاید بتونید کمکم کنید. بهتر اول فکر شب باشیم. ما چادر همراهمون هست. شبو کنار جاده چادر میزنیم و فردا صبح راه میافتیم یه پمپ آب برای ماشینت پیدا میکنیم. ممنون. منم یه چادر دارم. یه چادری یه نفره. عالیه. پس بهتره دست به کار بشیم. خیلی خوب. آکادمی ذهن زیبا. من فقط مکاشفه اول و دوم دیدم، اما یه چیز باید با اطمینان بهتون بگم. همه چیز داره مطابق کتاب خطی پیش میره. ما واقعا داریم نگاهمون رو نسبت به دنیا عوض میکنیم و من در حوزه فعالیتم یعنی روانشناسی شاید این مسئله بودم و هستم. منظورت چیه؟ تخصص من در روانشناسی پرداختن به مسئله ستیز شناسیه، یعنی ریشه‌یابی تعارضات و فهمیدن این که چرا افراد بشر این همه با خشونت با هم رفتار میکنن. ما همیشه بر این باور بودیم که این خشونت ناشی از انگیزه‌ای که انسان‌ها برای کنترل و تسلط بر دیگران حس میکنن. بله. تازه این چند ساله اخیر به مطالعه این مسئله رو آوردیم که درون هر فرد چه اتفاقی میفته که اونو وادار به اتخاذ چنین رفتاری میکنه. خیلی ساده بگم، مثلا در یه مکالمه 2 نفره که روزانه میلیون‌ها مورد اون اتفاق میفته، پس از پایان مکالمه بنابر اون چی که در این دیدار و گفتگو اتفاق افتاده، آدم یا احساس قدرت میکنه و یا ضعف. بله. بنابراین حتی ممکنه موضوع بحث چندان مهم نباشه. میدونید کلاً ما انسان‌ها دنبال این هستیم که به هم کلک بزنیم و بر هم تسلط پیدا کنیم، اونم صرفاً نه به خاطر یه هدف متعالی، بلکه به لحاظ روحیه شاد و احساس سرزندگی که از نظر روحی کسب میکنیم. به همین دلیله که ما شاهد این همه تعارضات آزاردهنده در جهان هستیم، چه در حوزه فردی و چه در سطح ملت و همینطور در سطح خانوادگی. افراد سلطه‌جو به واسطه ضربه عاطفی که در دوران کودکی و نوجوانیشون متحمل شدن، با همون حدت و شدت سعی میکنن مهار دیگران رو به دست بگیرن و به اونا فرمان بدن. من کاملا حرفای تو رو تایید میکنم. خشونت روانی به همین ترتیب از نسلی به نسل دیگه منتقل میشه. بله. این مسئله رو من هیچ وقت به این شکل بهش نگاه نکرده بودم، در حالی که همه ما همه روزه شاهد نمونه‌های فراوانی از این دست هستیم.
من میرم کیسه خوابمو بیارم. بفرمایید. جیمز، نظر درباره برخورد با کریس چیه؟ فکر نمی کنی که یه معنی خاصی داشته باشه؟ نمیدونم. تصورشو بکن ما داریم تو جاده رانندگی میکنیم که یه دفعه یه نفر رو میبینی که تو رو یاد دوستی میندازه، دوستی قدیمی، و وقتی باهاش صحبت میکنیم میبینیم که اونم داره دنبال کتاب خطی میگرده. آیا این مسئله به نظرت فراتر از یه اتفاق همزمان نیست؟ چرا؟ همینطوره. ببین جیمز، شاید این برخورد باعث بشه که اطلاعاتی به دست بیاری که سفر تو رو هموارتر کنه. آیا نتیجهش این نمیشه که تو هم شاید بتونی اطلاعاتی بهش بدی؟ خب چرا؟ ولی به نظر تو باید بهش چی بگم؟ واقعیتو. یه چراغ خوابم آوردم، شاید به کار نمیاد. حتما. خیلی خوب، من میرم بخوابم. فردا صبح خیلی کار داریم. شب بخیر. شب بخیر. ببینم جیمز، ویلسون هم یه محققه؟ ویل یه راهنماست. این مناطق رو خیلی خوب میشناسه. راستی تو چند تا از مکاشفاتو دیدی؟ 2 مکاشفه. البته اونم دیگران به صورت شفاهی برام شرح دادن. اما دیروز صبح قبل از ترک ویسنته یه نسخه از مکاشفه 3 دوستی به من داد و باید بگم که کاملا حیرت آور بود. یعنی الانم همراهته؟ آره. میخوای یه نگاهی بهش بندازی؟ خب البته. خیلی خوب، الان برات میارمش بخونیش. ممنونم. این حیرت آوره. گوش کن، میگه این جهان کلاً از انرژی ساخته شده و ما میتوانیم با بخشی که در اختیار داریم روی هر چیزی تأثیر بذاریم. عجیبه. واقعا چطوری با انرژی خودمون روی دیگران تأثیر بذاریم؟ من دیروز قبل از ظهر شاهد مشاجره بین 2 نفر بودم و باید بگم میدان انرژیشون کارهای شگرفی میکرد. پس تو میتونی این میدانهای انرژی رو ببینی؟ آره؟ البته. در واقع همین دیروز یاد گرفتم. خب تعریف کن ببینم. یکیشون سارا بود، یه فیزیکدان از کالج مین. طرف مقابلم دانشمندی از دانشگاه لیما بود، مردی پرخاشگر که به شدت با فعالیت‌های ویسنته مخالف بود. موقع بحث هر وقت که طرف مقابل دلیل محکمتری ارائه می‌کرد، انرژیش توسط اون مکیده می‌شد. من میتونستم این وضعیت رو ببینم. کریس، فوق‌العاده است، فوق‌العاده است. من با این وضعیت به طور نظری آشنا هستم، اما فکر نمی‌کردم این حالت رو بشه به چشمم دید. ببینم منظورت اینه که در روانشناسی هم این بحث مطرحه؟ البته. وقتی که ما با هم رقابت و مجادله می‌کنیم، انرژی طرف مقابل رو می‌گیریم و بهش آسیب می‌رسونیم و از این طریق دیگران رو زیر سلطه خودمون قرار میدیم و در واقع به هزینه دیگران از انرژی پر میشیم و این پر شدن همون چیزیه که ما رو سر شوق میاره. من حتما باید نحوه دیدن میدان‌های انرژی رو یاد بگیرم. ببینم جیمز، این اقامتگاه ویسنته کجاست؟ یه جایی نزدیک ساتیپو. محل دقیقش میتونی از ویل بپرسی. خوبه، عالیه. پس برنامه فردام از همین حالا مشخص شده. خب بچه‌ها، وقت رفتنه. ماشین منم از هر لحاظ آماده هست. از آشناییت خوشبخت شدم کریس. منم همینطور. ازت ممنونم جیمز. خیلی بهم کمک کردی. کار مهمی نکردم. من برمیگردم به سمت ویسنته. اما شاید بعداً بازم شما رو ببینم. فعلا با امید دیدار. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خب بهتره ما بریم. آره. تا کوله چقدر راه مونده؟ اگه مشکلی پیش نیاد تا غروب میرسیم. خوبه. خب از کریس چیا یاد گرفتی؟
این که ما انسان‌ها تمایل داریم بر دیگران تسلط داشته باشیم و به طور ناخودآگاه این کارو میکنیم. و دیگه این که سعی میکنیم انرژی سایرین رو ازشون بگیریم. چون این کار ما رو تقویت میکنه و باعث میشه احساس کنیم حالمون بهتر شده. خب ویل، تو قبلا به موضوع مکاشفه 4 اشاره کرده بودی که درباره رقابت بر سر کسب انرژیه. بله. به نظر تو آیا کریس هم به همین موضوع اشاره داشت؟ خب آره تا حدودی، اما نه کاملا. تو منو متهم میکنی که حرف نمیزنم، اما به دست آوردن اطلاعات از تو شبیه کشیدن دندونه. من هر چقدر سعی میکنم اطلاعات بیشتری درباره کتاب خطی به دست بیارم، از جواب دادن تفره میری. من برای رازدار بودنم دلیل دارم. یکی از مکاشفات به چگونگی تفسیر رویدادهای گذشته یادم مربوط میشه. مرحله از آگاهی که نشون میده تو کی هستی و روی این سیاره قراره چیکار کنی. من منتظرم تا به اون مراحل برسم. اون وقت میتونم درباره گذشتم صحبت کنم. قبول؟ خیلی خوب. کوههای سمت چپ رو نگاه کن. خب قله کوهها انرژی فوق‌العاده ایجاد میکنه و جنگل‌های بکر و دست نخورده روی کوهها به مراتب انرژی بیشتری دارن. مقابلمون روی اون قله رو میبینی؟ اون محوطه سبز رو میگی؟ آره، تا یه ساعت دیگه میرسیم اونجا. خیلی شبیه ویسنت است، حتی با قدرت و خصوصیات انرژیک بیشتر. اینجا چه ویژگی داره؟ جیمز، راه رو برای درک یکی دیگه از مکاشفات کتاب خطی هموار میکنه. جدا؟ شرط میبندم خودت کشفش میکنی جیمز. اما قبل از اینکه برسیم باید بگم که علیرغم انرژی فراوان اون جنگل، کولا شهرک کوچیک و عقب مونده ایه. به عنوان جایی که درباره کتاب خطی اطلاعاتی میشه کسب کرد معروف شده، اما پر از آدم‌های طماع و حریصه که انرژی رو احساس نمی‌کنن و مکاشفات رو نمی‌فهمن. اونا فقط به دنبال پول و شهرتی هستن که ممکنه با پیدا کردن مکاشفه 9 به دست بیارن. همه آدم اینجا چی کار میکنن؟ خب اینجا یکی از آخرین جاهاییه که قبل از رفتن به میون کوه‌ها میشه بنزین و آذوقه تهیه کرد. تو همینجا تو ماشین بشین تا من برگردم. باید کمی خرید کنم. خیلی خوب باشه. کی باور میکرد؟ تا چند روز قبل من تو کلبه جنگلی پدربزرگ بودم و حالا اینجا وسط یه ماجرای عجیب و باور نکردنی، اونم تو کشور پرو. خدای من، اون مارجوری. هی مارجوری، سلام. تو اینجا چی کار میکنی؟ منم میخواستم همین ازت بپرسم. بعد از رفتن شما 2 نفر منم به یه گروه دیگه ملحق شدم، گروهی که دارن دنبال مکاشفه 9 میگردن. مارجوری، جیپ ما اون طرف خیابون پارک شده، بهتره بریم اونجا. ویلم الان برمیگرده. باشه بریم. بیا. خب چطور با این گروهی که میگی مرتبط شدی؟ سرپرست گروه یه باستانشناس به اسم رابرت جانسون که این گروه برای پیدا کردن مکاشفه 9 تشکیل داده. چند هفته پیش وارد ویسنته شده و حالا میتونیم حرکت کنیم. ویل؟ این دوست من مارجوریه. بله، دیروز شما رو موقع خارج شدن از ویسنته دیدیم. اسم منم ویلسونه. خوشبختم. خب مارجوری، حالا برنامه چیه؟ ببخشید، باید خودمو به بقیه برسونم. رابرت آدم منظم و سختگیریه. شاید بعداً دوباره همدیگه رو دیدیم. اگه جای خاصی میری با ماشین برسونیم. نه متشکرم. فعلا خداحافظ. خدا نگهدار. خیلی خوب، سوارشو بریم بیل. بله سوار شیم. اونا هم دارن دنبال مکاشفه 9 میگردن. آره، مارجوری الان با گروه رابرت جانسون کار میکنه. رابرت جانسون؟ آره، مگه تو میشناسیش؟ خب آره، خیلی چیزا از این آدم شنیدم. اون برای دولت پرو کار میکنه. ظاهرا با مقامات دولتی به نوعی تفاهم درباره کتاب خطی رسیده. پس مارجوری حسابی در خطره. فعلا نمیتونیم کاری براش بکنیم. فکر نمیکنم خطری متوجه اون باشه.
اگه اونام به دنبال مکاشفه نهم باشن دوباره میبینیمش. جین، مکاشفه سوم بهتون نشون داد که جهان مادی در واقع نظام هماهنگ و بیکرانی از انرژیه و حالا مکاشفه چهارم خاطر نشون میکنه که ما انسان‌ها برای بخش کوچکی از این انرژی که در دسترسمونه همیشه با هم به رقابت پرداختیم. این همون چیزی بوده که در هر سطحی موجب کشمکش بوده، از درگیری‌های کوچک خانوادگی و شغلی گرفته تا نبرد بین یه لحظه صبر کن بله. بعضی از جنگ‌ها چاره ناپذیرن چون بر سر حقوق ملت‌ها در میگیرن. بله البته، اما در همین نبردها هم یکی از طرفین به طرز نامعقولی این درگیری رو ادامه میده، اونم فقط برای مقاصد مربوط به انرژی. با این همه با دریافت و درک این مبارزه ما شروع میکنیم به خاتمه دادن به این کشمکش‌ها، چون به جای رقابت بر سر کسب انرژی بالاخره موفق میشیم انرژی مورد نیازمون رو از منبع دیگه‌ای به دست بیاریم. از چه منبعی؟ به زودی میفهمیم. چرا نگه داشتی؟ جیمز، احساسی به هم میگه که یه خبرای اینجاست. یعنی باید پیاده شیم؟ فعلا صبر کن. اون سه تا ماشین رو میبینی؟ حتما متعلق به افراد جانسونه. درسته ویل، اونه مارجوریه. جیمز، با احتیاط برو پیشش ببین میتونی رازیش کنی همراه ما بیاد یا نه. خیلی خوب، همین مراقب باش. اوضاع به نظر عادی نیست. باش برو. هی مارجوری مارجوری چی خبر؟ مارجوری بیا زودتر از اینجا خودمون رو نجات بدیم. عجله کن. ویل اونجاست. بیا. اوه نه، ویل داره تو جیب پر رفت. بیا از این طرف. بیا از این طرف. بیا بریم به سمت کوه. بیا. خیلی خوب باشه. به اندازه کافی دور شدیم. از اینجا میتونیم جاده‌های اطراف هم زیر نظر داشته باشیم. واقعا چه اتفاقی افتاد؟ من فقط دیدم که یه دفعه سربازا وارد میدون شدن، بعدم که با افراد جانسون درگیر شدن. خیلی وحشتناک بود. حیف که نتونستیم به موقع خودمونو به ویل برسونیم. اونجا رو جین چیه؟ مگه اون ماشین دوستت نیست؟ اون پایین تو جاده بستده. بذار ببینم. آره خودشه. باید بریم پایین مارجوری. صبر کن. ممکنه دوستتو گرفته باشن و به هوای ماشین مارم به جان بندازن. آره امکانش هست. خیلی خوب، پس تو همینجا بمون، من میرم سر و گوشی آب بدم. اگه خود ویل بود بهت علامت میدم تو هم بیا پایین. خدای من، سربازا چطوری رفتن اون بالا؟ لاتیا مارجوری گرفتن. خدای من، مارجوری مرگ شبیه چیه؟ زمان میگذره و من
یعنی باور کنم که هنوز زنده‌ام. خدای من، اینجا بلندترین نقطه این قله است. من بر بام دنیا ایستادم. آره بر بام دنیا ایستادم. چرا این احساس عجیبا دارم؟ یعنی اینقدر تغییر کردم که خودم دیگه نمیشناسم. حس میکنم میتونم آسمون رو در آغوش بگیرم. برای اولین باره که حس میکنم زمین زیر پام گرده. آره، این برای اولین باره که حس میکنم زمین زیر پام گرد، اونم به عنوان یه احساس واقعی و نه به مفهوم ذهنی. کودکی، بچگی من، آیا واقعا زندگی من بر روی زمین فقط با تولدم آغاز شده؟ خدای من، واقعا پشت این پرده چیه؟ پشت این پرده چیه؟ پشت این پرده چیه؟ من الان در کجای این جهانم؟ پشت این پرده چیه؟ یه کشیش. شما کجا هستین؟ به نظر میاد احتیاج به کمک دارید. تو کی هستی؟ من پدر سانچز هستم. تو کی هستی؟ من باورتون نمیشه پدر، باورتون نمیشه، اما من ساعتی قبل بالای همین کوه تمام جریان آفرینش جهان رو به چشم خودم دیدم. شاید این مکان اقتدار فوق‌العاده‌ای داره. هر چیزی امکان داره. داری منو مسخره میکنی؟ اصلا اینطور نیست. ظاهراً تو هم جزو کسانی هستی که در کولا گرفتار بودند. درست نمیگم؟ تو از کجا این ماجرا رو میدونی؟ خب من همین اطراف زندگی میکنم. صومعه ما با اینجا فاصله چندانی نداره. اگر همراه من بیای در امان خواهی بود. من نمیدونم چی کار کنم. سربازا هنوز دنبالت هستن؟ خبر ندارم. شما هم به دنبال کتاب خطی آمدید اینجا؟ دیگه نه. من حالا فقط میخوام هر چه زودتر از این مهلک جون سالم به در ببرم و برگردم به کشورم. بیایید با هم بریم به صومعه ما. بهتون قول میدم بعد از یک استحمام و چند ساعت استراحت حسابی حالتون جا بیاد. اون وقت میتونید بهتر تصمیم بگیرید. همش همین بود که گفتم. اما گفتنش مشکلی که اون لحظه بالای اون کوه من چه احساسی داشتم. میفهمم. نوعی اتحاد با همه چیز، پیوندی با همه اجزای جهان. خب تو در واقع یک تجربه عرفانی داشتی. خیلی ها تو اون جنگل بالای اون کوه چنین تجربیاتی داشتند. عرفا در هر مکتب و آیینی از چنین ماجراهای فراوان یاد کردند. لابد درباره این گونه تجربیات قبلا یه چیزایی خوندی نخوندی؟ بله پدر، اما مربوط به گذشته ها میشه. اما پدر، این ماجرا
این ماجرا دیگه یه تصور و مفهوم ذهنی نبود، یه تجربه کاملا واقعی بود. البته ما هم اینجا هستیم تا به مردم کمک کنیم تا تجربه نظیر تجربه تو کسب کنند. گروه تبلیغ ما قدمتی 400 ساله داره. یک مبلغ اسپانیولی اون رو تأسیس کرده، کسی که خیلی زود فهمید راه ارشاد سرخپوست‌ها نه از طریق تفنگ و شمشیر بلکه از طریق همدلی با اونهاست. ما هم سنت و روش او رو برای رسیدن به حقیقت دنبال بکنیم، با نگریستن به درون آدم‌ها. آیا این موضوع به کتاب خطی هم ارتباط پیدا میکنه؟ البته در مکاشفه پنجم به آگاهی عرفانی اشاره شده، شیوهی فراموش شده که در اواخر قرن 20 مجددا توسط گروه‌ها و افراد مختلف تجربه میشه. کتاب خطی تصریح میکنه که این تجربه خاص کلیدی خواهد بود برای پایان دادن به کشمکش‌های بشری در جهان، زیرا در جریان این تجربه ما یاد میگیریم که انرژی مورد نیازمون رو از منبعی بالاتر کسب کنیم. تو بالای اون کوه خیلی خوب شروع کردی، اما خب این حس رو خیلی زود از دست دادی چون ترسیدی. شاید ما واقعا مشکله که تمام وجودم متوجه ماورای هستی باشه، در حالی که تعدادی سعی در کشتن من دارن. حق با تو. به هر حال حالا اینجا در امان هستی. من امشب باید برای کاری به کولا برم، شاید بتونم اطلاعاتی راجع به دوستان شما کسب کنم. این خیلی خوبه. امشب برمیگردید پدر؟ تصور نمیکنم. به احتمال زیاد فردا صبح اینجا خواهم بود. غذا ابتدایی ترین وسیله کسب انرژیه و برای جذب کامل انرژی اون باید قدرش رو دونست. برای همینم ما کشیش ها قبل از صرف غذا دعا میکنیم. راستش من هیچ وقت به غذا خوردن اینطوری نگاه نکرده بودم. اشتباه نکن. درک انرژی موجود در غذای مصرفی فقط قدم اوله. بعد از اون که متوجه این نکته شدی، نسبت به انرژی نهفته در هر چیز حساس‌تر میشی. اون وقته که انرژی مورد نیازتو از هر چیز دیگه‌ای هم میتونی تامین کنی. 1-2 ساعت قبل وقتی که با پدر سانچز حرف میزدم، شما در حیاط کلیسا اعمال خاصی انجام میدادید که بیشتر شبیه اجرای مراسم آیینی بود. بسیار خوب، پس بریم همونجا. من اسمشو گذاشتم جای جلوس، مکان اقتدار. بله البته. فکر میکنم همینجا بود. درسته. این درختو میبینی؟ البته. پس بشین و حسش کن. چی کار کنم؟ بشین رو زمین اینطوری. 4 زانو. بله. خوبه. حالا سعی کن همون احساس بالای کوه اینجا هم تکرار کنی. میدونی اون لحظه چه احساسی داشتی؟ خب چیزی مثل احساس سبکی، اعتماد به نفس و ارتباط. چه ارتباطی؟ خب توضیح دادنش یه خورده سخته. کلمه مناسبی برای توصیف اون وضعیت تو ذهنم نیست. یه چیزی شبیه عشق. بله نوعی عشق. خیلی خوبه. حالا همون احساسو به این درخت منتقل کن. نه این نمیشه. عشق خود به خود اتفاق میفته. من که نمیتونم خودم وادار کنم که عاشق چیزی باشم، اونم یه درخت. تو خودتو وادار نمی کنی، بلکه فقط به عشق اجازه میدی وارد وجودت بشه. همین. بسیار خوب. سعی خودمو میکنم. خوب. خوبه. ادامه بده. تو داری انرژی میگیری. پس تو هم میبینی؟ بله البته. ادامه بده. خوبه.
حالا میدان انرژیت کاملا بزرگتر به نظر میرسه. ادامه بده. سلام جیمز، سلام. از دیروز سرحالتر به نظر میرسی. برای اینکه در همین مدت کوتاه چیزای جالبی دستگیرم شد. خوشحالم که نمیشنوم. خوشحالم. منم برات خبرایی آوردم. یه لحظه صبر کن. جان؟ این جان کجا رفت؟ جان؟ بله پدر. لطفاً وسایل تو وانته ببر تو آشپزخانه. همین الان پدر. بریم جیمز، بریم. بله. من برای شرکت در جلسه کشیش‌های جنوبی رفته بودم. اتفاقاً مأموری هم از دولت اونجا حضور داشت. او سعی میکرد ما رو متقاعد کنه دست‌نویس‌های کتاب خطی رو جمع آوری کنیم و تحویل مقامات بدیم. یعنی شما این کارو میکنی؟ البته که نه. البته که نه. ما تصمیم گرفتیم تکثیر و توزیع نسخه ها رو ادامه بدیم، البته با رعایت موازین احتیاطی. پدر، سران کلیسا مخالف فعالیت شما نیستن؟ چرا؟ البته نه رسما و نه همه اونها، ولی اکثرا مخالفت خودشون رو نشان دادن. نگرانی ما بیشتر از جانب کاردینالی که در شمال زندگی میکنه، کاردینال سباستیان. بله، او اعتقاد داره که نقش بشر صرفاً پذیرش تعالیم کلیسا و پرهیز از عرفان و معنویت جدیدی است که داره همه جا شایع میشه. او فکر میکنه که آموزه های کتاب خطی تنها منجر به از هم گسیختن اقتدار کلیسا خواهد شد. برای همینم تمام قدرت و نفوذ خودش رو به کار انداخته تا نسخه های کتاب خطی را جمع آوری و نابود کنه. عجب تصور وحشتناکی از این کتاب داره. بله. خب شما چه کار کردید؟ من به کمک پدرجان تونستم فرافکنی انرژی رو یاد بگیرم. بسیار خوبه، بسیار خوبه. اما باید توجه داشته باشی که باید احساس عرفانی خودت رو که بالای اون کوه پیدا کرده بودی دوباره در خودت زنده کنی. البته ابتدا مشکل خواهد بود، اما در هر مرحله یک گام به جلو برخواهی داشت. پدر سانچز، من بالای اون کوه در حالتی از خلسه و جذبه روحانی آفرینش جهان هستی رو تا پیدایش موجودات زنده به چشم خودم دیدم. بله. اما وقتی که به پیدایش انسان‌ها رسیدم این احساس متوقف شد، در حالی که من حس می‌کنم این داستان ادامه داره. البته که ادامه داره. انسان‌ها تکامل جهان رو به سمت پیچیدگی بالاتری پیش خواهند برد. آکادمی ذهن زیبا. حدس می‌زدم اینجا باشید. صبر شید. باید اینجا رو ترک کنیم. مگه اتفاقی افتاده؟ بله. من وسایل مختصر تو رو همراه خودم برداشتم. چی شده پدر؟ امروز صبح چند مأمور دولتی وارد دهکده مجاور صومعه شدند. از مردم درباره من و هیئت مبلغان صومعه سوالاتی کردند. حدس می‌زنم به زودی مشکلاتی برای من و سایرین به وجود بیارن. الان کجا میریم؟ یکی از کشیش‌های هیئت ما حوالی ماچو پیچو زندگی میکنه به اسم پدر کارت. تو خونه اون فعلا در امان خواهیم بود. گذشته از اینا حیفه حالا که در پرو هستیم ماچو پیچو رو نبینیم. پدر سانچز. بله. دیروز شما اشاره کردید که انسان‌ها تکامل جهان رو به سمت پیچیدگی پیش میبرن. من میخواستم در این مورد بیشتر بدونم. بله. قبل از اینکه بهت پاسخ بدم بذار مروری بر مکاشفاتی که تا به حال درک کردی داشته باشیم. مکاشفات همچون زنجیره‌ای متصل به ترتیب و به دنبال هم ظاهر میشن. مکاشفه اول وقتی ظاهر میشه که ما همزمانی رویدادها رو جدی میگیریم. همین همزمانی اتفاقات به ما میگه که در ورای این جریانات امری معنوی زمان و امور رو در دست داره. مکاشفه دوم به ما یادآوری میکنه که چطور در طول تاریخ تمام وجودمون متوجه جهان ماده و ایجاد امنیت و آسایشمون شده بوده و حالا ما میدونیم که آزادی ما به واسطه آگاهی بر اموری خواهد بود که واقعا رخ میدهند. و اما سومین مکاشفه
جهان مادی رو به صورت یک انرژی ناب معرفی میکنه و مکاشفه چهارم نشان میده که ما انسان‌ها چطور با مهار انسان‌های دیگه و تسلط بر ذهن و فکر اونها انرژی حیاتیشون رو ازشون میدزدیم و این نیست مگر به واسطه نقصانی که در خودمون حس میکنیم. بله، جهان آماده است تا هر چی که ما نیاز داریم در اختیار ما قرار بده، به شرطی که فقط بخواهیم و خودمون رو با نظام هستی هماهنگ کنیم. و این امر مقدمه است بر مکاشفه پنجم. پس تجربه روحانی من چی؟ خب تو موفق شده نیم نگاهی به ناشناخته ها و عظمت هستی بندازیم، اما ما نمیتونیم این حالت رو تداوم بدیم مگر هر بار تلاش کنیم و بخش کوچکی از آنچه را که شاهد بودیم دوباره به دست بیاریم. اما این بار هر چی که به دست میاریم در سطح جدید تثبیت خواهد شد. همین امر موجب خواهد شد ما به فرد جدیدی تبدیل بشیم که در سطحی متعالی‌تر از انرژی زندگی میکنیم. امیدوارم متوجه بشید. روند کار خیلی ساده است. ما پر میشیم و رشد میکنیم، دوباره پر میشیم و مجدداً رشد میکنیم و به این طریق ما انسان‌ها تکامل جهان رو به سطوح بالاتر ارتقا میدیم. و حالا داریم این کار رو کاملا آگاهانه انجام میدیم. متوجه هستید؟ پس وظیفه فعلی هر یک از ما اینه که ابتدا با منابع پایدار انرژی مرتبط بشیم. یعنی همون کاری که پدر جان سعی کرد به من یاد بده. بله، ولی ما برای برقراری ارتباط با منابع پایدارتر انرژی باید موانعی رو از سر راهمون برداریم و این بحث اصلی در مکاشفه بعدی است. بله. یعنی برای ارتباط با منابع لایزال انرژی باید این موضوع رو کاملا وارد حوزه آگاهیمون بکنیم. اینو متوجه نشدم. توضیح میدم. سلطه داشتن بر دیگران به منظور کسب انرژی کاری است که ما از دوران کودکی اون رو یاد میگیریم و بهش عادت میکنیم. من اسم این وضعیت رو گذاشتم نمایش سلطه‌گری ناآگاهانه. ما صحنه‌های مختلف این نمایش رو بارها و بارها تکرار کردیم تا اونجایی که به شیوه زندگیمون مبدل شده. نمیدونم متوجه میشی؟ راستش پدر سانچز، من داشتم به این موضوع فکر میکردم که منم درگیر یکی از این نمایشات شخصیم. همه ما درگیریم. همه ما درگیریم. حتی تو. لابد خود تو هم متوجه شدی که ناخودآگاه آدمی سرد و نجوش هستی. نمیدونم چرا نگه داشتین؟ اون زن و مرد یادم اومد. اون زن اسمش خولیاست. پدر سانچز. خولیا، حالت چطوره؟ این دوست منه، جیمز. خوشبختم. اینم رولاندو. سلام رولاندو. سلام. چقدر خوب شد که تو رو دیدم خولیا. باید مطلبی رو بهت بگم. شما اهل آمریکا هستین؟ بله. بلابد برای پیدا کردن کتاب خطی اومدین اینجا، بله؟ درسته. شما خبر داری که کتاب خطی چه ارتباطی با ویرانه‌های ماچو پیچو داره؟ فقط میدونم که همزمان با بنای اونا نوشته شده. که اینطور. هر طور شما بفرمایید پدر سانچز. متشکرم. خب متاسفانه ما باید زود بریم جیمز. ای کاش میتونستیم بیشتر با هم حرف بزنیم. امیدوارم دوباره ببینمت. منم امیدوارم. من مطمئنم. ببخشید متوجه منظورتون نشدم. حس میکنم به همین زودی دوباره ببینمت. بله. خدا نگهدار پدر سانچز. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خب ببینم رولاندو تو رو در جریان کار ویل گذاشت؟ مگه ویلو دیده بوده؟ بله در 4 مایلی اینجا دیدمش. منتها خولیا میگفت که ویل بیشتر با رولاندو صحبت کرده. ببینم تو خودتو بهش معرفی نکردی؟ نه پدر، آخه نمیدونستم میتونم بهش اعتماد کنم یا نه. این یه نمونه کامل از نمایشی است که برات گفتم. تو اونقدر سرد و درونگرا بودی که اجازه ندادی رویداد همزمان مهمی در جهت نحوه ادامه مسیرت شکل بگیره. خب بگذاریم. هر کس بازیگر یکی از این نمایش هاست. حداقل این بار متوجه شدی که مال تو چطور عمل میکنه. راستش من که اصلا متوجه چیز خاصی نمیشم. هرچی هست به نظر من مکانیزمی ناخودآگاهه.
اجازه بده برسیم. پدر کارل حتما در این باره حرفای زیادی داره که بهت بزنه، چون تخصصش همینه. همین چیزی که اسمشو گذاشتید نمایش ناخودآگاه قدرت؟ بله. اولین گام که در راه تزکیه و تصفیه برای هر کدوم ما پیش میاد اینه که نمایش قدرت اختصاصی خودمون رو وارد حوزه خودآگاهی کنیم و بعد به بررسی و تفسیر گذشته خانوادگیمون بپردازیم تا بفهمیم کی هستیم و چه وظیفه‌ای بر عهده گرفتیم. بعد نمایش قدرت ما برچیده میشه و اون وقته که زندگی واقعی ما اوج میگیره. بله. نمایش‌های قدرت 4 دستند. بنابراین افرادی که چنین شیوه‌هایی رو در پیش گرفتند هم میشوند 4 دسته: ارعاب کننده ها، بازپرس ها، منزوی ها و ضعیف نماها. معذرت میخوام اما پدر سانچز، منش‌های انسانی پیچیده‌تر از اونی هستند که فقط 4 قسمتشون کنیم. اینا گروه‌های اصلی هستند، اما نمونه‌های ترکیبی و تلفیقی هم به چشم میخورن. خب هر کدوم این افراد چه کارایی میکنن که اونا رو از بقیه متمایز میکنه؟ ارعاب کننده ها با روش‌های خشونت‌آمیز کسب انرژی میکنن. کسی که رفتار تهدیدآمیز داره دیگرون رو به سوی رفتارهای انفعالی سوق میده. بازپرس ها مدام ایراد میگیرن و دنبال نقطه ضعف ها میچرخن. منزوی ها مرموز و تودار هستن و در جوار بازپرس ها ظاهر میشن. در واقع بازپرس ها افراد منزوی تربیت میکنن. ضعیف نماها با جلب ترحم دیگرون و ایجاد احساس گناه و تقصیر در اونها کسب انرژی میکنن. ارعاب کننده ها خود ساده ارعاب کننده های دیگرن، اما باعث بروز و ظهور ضعیف نماها و یا ارعاب کننده های دیگر خواهند شد. و بازپرس ها توسط والدین کم توجه و پرمشغله پرورش پیدا میکنن، اما خودشون مردم رو گوشه‌گیر و منزوی میکنن. خب این در ظاهر تقسیم بندی ساده و بی تکلفیه، اما کاملا دقیقه جیمز. کافیه که به اطرافت نگاهی بندازی تا خودت متوجه بشی. اما توجه کن جیمز، با کمی دقت و کشف نمایش قدرت والدینمون قدرت خودمون رو فقط در جهت پیش بردن وظایف و اهدافمون به کار میبریم. نمیدونم چی بگم. به نظر خیلی ساده و ابتدایی میاد، اما عملی به نظر نمیرسه. نمایش قدرت تو باعث میشه به همه چیز با سوء ظن نگاه کنی. حالا نمیخوای از والدینت چیزی بگی؟ والدینم؟ بله، یادت باشه که ما نمایش قدرت خودمون از اونا میگیریم. خب باید بگم پدر من آدمی قابلی بود، خیلی کاری و اهل خوشی و تفریح. اما چی؟ ببینید، من نمیخوام در مورد پدرم آدم ناسپاسی باشم، اما خب پدر من همیشه ایراد میگرفت. وقتی پیشش بودم نمیتونستم هیچ کاری رو با اطمینان انجام بدم. دائم سوال پیچم میکرد و بعد از جوابایی که میدادم ایراد میگرفت. آیا این دقیقاً توصیف یک بازپرس نیست؟ مادرت چی؟ مادرم یه مسیحی به تمام معنا بود. خدمت به مردم و اطاعت از شریعت الهی براش اصل بود. البته تا اونجایی که از آموزش‌های کلیسا فهمیده بود. ولی در مجموع اونم کارای پدرم رو دنبال می‌کرد. چی شد؟ حالا میفهمم. مادر منم یه بازپرس بود. واقعا خیلی عجیبه. بی خود نیست که این همه نجوش و سرد و منزوی شدیم. من هیچ وقت درباره والدینم اینجوری قضاوت نکرده بودم. گوش کن چی میگم. تو از پدرت کار و موفقیت
از مادرت ارشاد و هدایت شهودی رو به ارث بردیم. در واقع اهداف و آرمان‌های اونها را با هم تلفیق کردیم. شاید برای همینم الان اینجاییم. اما از اونجایی که هر دو مراقب تو بودن تا دیدگاه‌های خاص اونها را مراعات کنیم، رفته رفته به آدمی گوشه‌گیر مبدل شدیم. نمیدونم چی بگم. راستش در صحبت‌های شما منطق محکمی هست. البته که هست. میدونی چرا شیفته مکاشفه شیشم شدن؟ چون به محض اینکه خوندمش فهمیدم کار و وظیفه من اینه که به مردم کمک کنم تا گذشته رو برای خودشون روشن کنن و به این ترتیب از قید نمایش قدرتشون رها بشن. پدر کال کجا رفته؟ رفت به خرابه های ماچو پیچو. راستی تا یادم رفته بهت بگم که پدر کال چند روز قبل ویل رو ملاقات کرده. چند لحظه قبل ازش شنیدم. جدا؟ خب الان کجاست؟ ظاهرا رفته به ایکیتوس. کاردینال سباستیان هم اونجاست. اون حوالی هیئت بزرگ مذهبی داره. من میترسم سباستیان بالاخره موفق به از بین بردن تمام نسخه های کتاب خطی بشه. چطوری؟ الان به جز چند کشیش شورای شمالی و چند نفر دیگه از جمله ویل و خولیا انگار کسی دیگری به نسخه های کتاب خطی دسترسی نداره. پس دانشمنده ویسنته چی؟ همشون رو بازداشت کردن. نسخه هاشون هم ازشون گرفتن. در ویسنتر هم بستن. همین امروز فهمیدم. پدر سانچز، شما فکر میکنید ویل بتونه به مکاشفه نهم برسه؟ امیدوارم. به ویل الهام شده بود به شمال و ایکیتوس بره. وقتی به درک هفتمین مکاشفه برسی، معنای الهام و شهودی از این دست رو هم خواهی فهمید. سلام. مشکلی پیش آمده؟ بله. باید هر چه زودتر وسایلمو جمع کنم برگردم به صومعه. سربازای دولتی الان اونجا. همینطور کاردینال سباستیان. بر خدا. ظاهرا همه نسخه های کتاب خطی رو جمع آوری کردن. شاید در صومعه ما رو ببندن. خیلی بد شد. حالا چی پیش میاد؟ فکر میکنم باید همراه تو بیام سانچز. من باید چی کار کنم؟ میل خودته. سانچز، من باید به چند نفر تلفن کنم. چقدر وقت داریم تو راه بیافتیم؟ شما نباید اینقدر نسبت به من بی تفاوت باشید. باید کمکم کنید. من نمیدونم حالا باید چی کار کنم. گوش کن جیمز عزیز، ببین. تو الان در راه کشف هویت خودت هستی. حقیقتی که تو الان به دنبالشی به اندازه تکامل همه هستی اهمیت داره، چون همین حقیقت موجب تکاملش خواهد شد. بسیار خوب. پس بهم بگید چیکار کنم. بنشین و خودت رو آرام کن و سعی کن کسب انرژی کنی. از وقتی وارد پرو شدی به کمک انرژی ویل یا من یا پدر کارل راهتو ادامه دادی، اما حالا وقتش رسیدی که یاد بگیری خودت به تنهایی مراحل تکامل رو طی کنی. اونم آگاهانه. معذرت میخوام. شما جایی میخواید برید؟ باید به چند نفر زنگ بزنم. ما 1 ساعتی وقت داریم. خوبه. من با ماشین پدر کارل میرم. تو میتونی ماشین منو برداری. متشکرم پدر. حالا مطمئنی که باید به ایکیتوس بری؟ با شهودی که داشتم به نظرم میاد باید به شمال برم. میدونم که ویل و مارجوری اونجا هستن و من اونها رو دوباره ملاقات میکنم. قبلا بهت گفته بودم به محض اینکه آگاهی لازم رو درباره مسائلی که در حال حاضر فعالاً پیدا کنیم، همیشه نوعی الهام و مکاشفه روحانی به کمکمون خواهد اومد. عبارت دیگه هر وقت پرسش‌ها را درست بفهمی پاسخ‌ها به دنبالش میان. کافیه که همیشه سرشار از عشق باشی. در این صورت حتی اگر از انرژی هم خالی بشی دوباره میتونی خودت رو سرشار بکنی. خب تو قبلا تا مکاشفه 6 رو خوندی. بله. این هم 7مین و 8مین مکاشفه. متشکرم پدر. این 2 تای آخری بود. البته 7مین خیلی کوتاهه.
مکاشفه هفتم میگه که باید همیشه گوش به زنگ باشی تا در پس هر اتفاق پاسخ مورد نظرت رو که جهان برای تو آماده کرده درک کنی. بله. هشتمین مکاشفه وقتی که زمانش برسه خواهیدی که چطور میشه به افراد مختلف کمک کرد تا پاسخهای مورد نیازمون رو در اختیارمون قرار بدند. باید الهامات خودتو دنبال کنی تا مکاشفه هشتم از راه برسه. همین. حالا را بیفت. خدا نگهدار عزیزم. خدا نگهدار پدر. خداحافظ. باید حواسم جمع باشه. بهتر آرامشم رو حفظ کنم. همیشه نوعی الهام و مکاشفه روحانی به کمکمون میاد. هر وقت پرسش ها رو درست بفهمیم پاسخشم به دنبالش میاد. خدای من، فیلستون. هی فیل خدای من. جیمز تو اینجا چیکار میکنی؟ من میرم به ایکیتوس. منم همینطور. اما خودت میبینی که سربازا جاده رو بستن. تو چرا میخوای به ایکیتوس بری؟ دنبال ویل میگردم. بهم گفتن که رفته به ایکیتوس تا بقیه کتاب خطی رو پیدا کنه. که اینطور گرفتار شدیم. بپس سوار شو، بعد فرار کنیم. باشه. فرار کن. یعنی چی؟ اجازه تکون نخورید. بله شلیک میکنم. این نیست. باید خودمون رو تسلیم کنیم. بارتو. تو زبون ما رو میفهمی؟ آره میفهمم. ما الان کجا هستیم؟ تو را چشمونو بسته بودن. نزدیک پولکوپا. اینجا یه زندان موقته. الان تعداد زیادی را آوردن تا درباره کتاب خطی ازشون بازجویی کنن. تو چند وقته که اینجایی؟ 2 ماه. باهات بدرفتاری هم کردن؟ نه. اما خیلی سعی میکنن تا نسبت به کتابای خطی بی اعتقادم کنن و درباره سایر کسایی که نسخه ها رو در اختیار دارن ازم حرف بکشن. خب اینجا کدوم تخت مال توه؟ فرقی نمیکنه. هر کدومی که میخوای مال تو. لعنتیا. خیلی مفت گیرم انداختن. من چند وقته که خوابم برده؟ 1 ساعتی میشه. داشتم کابوس میدیدم. آره داشتی حرف میزدی. درباره چی؟ رویایی که میدیدی. اگه مکاشفه هفتم رو خونده باشی میدونی که درباره خواب حرف میزنه. خوابها و رویاها. یه نسخه از مکاشفه هفتم و هشتم داشتم، اما سرباز ازم گرفتنش. اسم تو چیه؟ پابلو. تو چی؟ منم جیمزم. پابلو، درباره خوابا برام بیشتر بگو. خوابها به ما چیزهایی میگن که در بیداری ازشون غفلت کردیم. تو جواب مشکلی رو که الان دچارش هستی میتونی از رویاهای خودت بگیری. به چی داری فکر میکنی؟ معذرت میخوام، من یه لحظه یاد یکی از دوستانم افتادم. اسمش مارجوریه. پاشو الان وقت صبحونه است. بریتر آی پاشو. کجا باید بریم؟ بریم اونجا. خدای من، چی شده؟ همون دوستی که گفتم، مارجوری. اونم اینجا. وایسا دیوونگی نکن. اول غذامون میگیریم، بعد طوری که سرباز متوجه نشن بهش اشاره میکنی که کجا میشینیم. خیلی خوب، باشه. هی مارجوری، منو دید. خیلی خوب. مارجوری
بیا اونجا، بیا اونجا. خدای من جیمز، چطور از اینجا در آوردی؟ خیلی از دیدنت خوشحالم. منم همینطور. این دوست همسلولی منه پابلو. خوشبختم. منم مارجوری. درست چند دقیقه قبل جیمز داشت شما حرف میزد. من مدتی رو پیش 2 کشیش مخفی شده بودم، اما دیروز دستگیر شدم. داشتم میرفتم به طرف ایکیتوس. منم از همون وقتی که از هم جدا شدیم و منو دستگیر کردن اینجا، هر روزم یه بازجو ازم درباره بقیه نسخه‌های خطی پرسجو میکنه. بذار ما زیاد معطل نکنیم. باشی. ببین، سر نوبت بعدی غذا هم دیگه رو میبینیم. یالا باره تو. چطور شد؟ هیچی. یه بازجویی کامل درباره کتاب خطی و نسخه‌های دستنویس و بعدم کلی تهدید. فکر میکنم پدر کاسوس رو بازجویی کرده باشه. متوجه نشدم. پابلو، صبح داشتی درباره رویا حرف میزدی. میشه دوباره در این باره اطلاعات بهم بدی؟ خب البته باید بگم افکار و خیالات خام و ناخودآگاه هم میتونن مثل رویاهایی که میبینیم ما رو در راهی که در پیش داریم جلو ببرن. تو باید نسبت به تصوراتی که ناگهان به ذهنت میرسن به اندازه خوابایی که میبینی حساسیت نشون بدی. البته تصورات مثبت رو باید بها داد و دنبال کرد، ولی از شکل گیری خیالات منفی باید جلوگیری کرد. باید جدیشون گرفت اما ادامهشون نداد. یه نکته دیگر هم باید توجه داشته باشی. برای درک مکاشفه هفتم و ورود کامل به جریان تکاملی آدم باید تمامی مکاشفات رو در یک هستی واحد جمع کنه. منظورتو نمیفهمم. باید از همه اونها به یک جمع‌بندی عملی برسی. ببینی حالا چه کسی هستی، چقدر تغییر کردی و چطور باید به راهت ادامه بدی. با این نگرشه که به مکاشفه هشتم میرسی. اون وقت میتونی با به جریان انداختن انرژیت به دیگران کمک کنی. در واقع اونها رو تشویق کنی که پاسخ مورد نیاز تو رو بدن. این که افراد بشر چطور باید با هم دیگه رفتار کنن در همین مکاشفه هشتمه. شیوه رفتار با دیگران. اما توجه داشته باش که چی میخواستی بگی؟ گاستم باشو بیا. مکاشفه هشتم در ضمن هشدار میده اگه در ضمن ارتباط با افراد شیفته و معتادشون بشی رشد متوقف خواهد شد. تمومش کن دیگه بجام. حس میکنم باید از اینجا فرار کنم. این شهود رو دنبال کن. البته با مارجوری. اگه درست عمل کنی راهشو پیدا میکنی. متشکرم. ولم کن، خودم دارم میرم. تو هم اینجایی؟ ما رو دارن کجا میبرن؟ هیچ نمیدونم مارجوری، هیچ. عجیبه، چرا وایستادی؟ تو از صحبت‌های سربازا متوجه شدی که میخوان ما رو کجا ببرن؟ فکر کنم داریم به مقر کاردینال سباستیان منتقل میشیم. اونا چی دارن به هم میگن؟ از بنزین حرف میزنن. ظاهرا یه کامیون حامل بنزین توی جاده چپ شد. این چی بود؟ کامیون حامل بنزین منفجر شد. حالا وقتشه، باید فرار کنیم. من میترسم. از کامیون بپر پایین. از این طرف بیا. اونا میان دنبالمون. نگران نباش، بیا. خدای دشمنه. بیا بریم تو جنگل. بدو، ما موفق میشیم. بیا مارتینی، بیا. آکادمی ذهن زیبا.
تو از کجا متوجه شدی که باید به ما کمک کنی؟ برای منم عجیب بود، چون وقتی ما سرزده وارد خونه تو شدیم اصلا تعجب نکردیم. بهتون که گفتم تعدادی از دوستان منو در رابطه با کتاب خطی بازداشت کردن. من وقتی دیدم دوباره تعداد زیادی سرباز خودروی نظامی توی جاده ها پرسه میزنن، آماده شدم تا اگه کسی به کمک نیاز داشت بلافاصله اقدام کنم. پس تو هم همه مکاشفات مطالعه کردی؟ بله همه رو. تو چطور؟ من فقط تا 3مین مکاشفه رو دیدم. من 7می و 8می رو هم دیدم، ولی سربازا اونا رو ازم گرفتن. با پدرکار و پدر سانچز درباره اونا حرف زده بودم. تو زندانم یه زندانی به اسم پابلو اطلاعات جالبی درباره 8مین مکاشفه در اختیارم گذاشت. حالا ما رو کجا میبری؟ جیمز گفت که حس میکنه باید بره شمال. بله، من باید بیلو پیدا کنم. فکر میکنم اون موفق به یافتن مکاشفه 9 بشه. کارلا، تو میتونی از مکاشفه 8 برام حرف بزنی؟ خب مکاشفه 8 درباره نحوه استفاده از انرژی و شیوه برقرار کردن ارتباط با مردم و بچه‌ها حرف میزنه. بچه‌ها؟ بله. کتاب خطی به طور صریح اینجا یادآوری میکنه که چطور باید ما بچه‌ها رو در گفتگوهای مربوط به خودشون شرکت بدیم. تعداد فرزندانمون هم اینجا خیلی مهمه. مکاشفه 8 صراحتاً میگه که ما حق نداریم بچه به دنیا بیاریم مگر اون که حداقل یک نفر از والدین یا بزرگسالان دیگه بتونن تمام حواس و توجه و وقتشون رو صرف یکی از بچه‌ها بکنن. که اینطور؟ مسئله اینه که همیشه میشه واقعیت رو در سطح فهم و شعور بچه‌ها بیان کرد. خونه خوان هینتون یکی از دوستان منه. آدم مطمئن و قابل اعتمادیه. خدای من، چی شده؟ اون زنی که کنار در ورودی ایستاده خولیاست. خولیا جین، تویی؟ عجیبه که دوباره میبینم. من که بهت گفتم دوباره به هم بر میخوریم. اجازه بده دوستامو بهت معرفی کنم. این مارجوریه، اینم کارلا. منم خولیا. خوشبختم. من و مارجوری تونستیم از چنگ سربازا فرار کنیم. کارلا بهمون کمک کرد که به اینجا برسیم. خب بهتره من خوانو پیدا کنم و بگم شب و اینجا میمونیم. پس تو هم خوانو میشناسی؟ بله، از دوستان قدیمی منه. بهتره همگی بریم تو ساختمون. البته. دوستت مارجوری خیلی خسته و سردرگم به نظر میرسید. خب این ماجراها حسابی شوکش کرده. من میتونم ترتیبی بدم برگرده آمریکا. جدا میتونی؟ البته. رولاندو فردا عازم برزیل میشه. اونجا تو سفارت آمریکا در برزیل دوستانی داریم که بتونن ترتیب عزیمتشو بدن. راستش نمیدونم چی بگم. من بیشتر دوست دارم که همراه خودم باشه. از طرفی میدونم برای خودش بهتره که سریعا به آمریکا برگرده. تو شیفته شدی و داری بهش معتاد میشی. این همون خطریه که مکاشفه 8 بهش اشاره کرده. و اگه بخوای تسلیم این موضوع بشی دیگه نمیتونی این مسیر رو ادامه بدی. خولیا، این نگاه خیلی بدبینانه است. ولی کاملا درسته. توجه کن جیمز. وقتی بین یک زن و مرد عشق به وجود بیاد ابتدا هر دو احساس سرخوشی و سرزندگی میکنن. رفته رفته هر دو به هم متکی میشن و ارتباط خودشونو با انرژی موجود در جهان قطع میکنن. اون وقت هر دو احساس کمال میکنن. اما همین توهم کمال همیشه کارو به مبارزه قدرت میکشونه. اما اگه بخوایم در این زمینه به رابطه‌ای متعالی برسیم باید به جای تخیلات عاشقانه ارتباط خودمونو با جریان انرژی جهانی حفظ کنیم و تمامی نقص و ضعفی رو که داریم از این طریق ترمیم بکنیم. تو فکر میکنی من و مارجوری دوچار این وضعیتی که گفتی هستیم؟ دقیقاً. چون من به خوبی میتونم سیلان انرژی هر دوی شما رو وقتی در کنار هم هستیم ببینم. کسی چه میدونه؟ تو و مارجوری اگه بیشتر رشد بکنید
متوجه میشید که به راستی به همدیگه تعلق دارید، اما در حال حاضر رابطه تو با اون به جایی ختم نمیشه. پس فکر میکنی بهتر باشه مارجوری رو متقاعد کنم که فردا همراه رولاندو به برزیل بره ها؟ بله، احساس میکنم برای خودش اینطور بهتر باشه. اما تو میخوای چی کار بکنی؟ وقتی گفتی میتونی ترتیب عزیمت مارجوری رو بدی، راستش منم به این فکر افتادم که همراهش برگردم آمریکا. اما دلم میخواد که اینجا بمونم و ادامه بدم. من میخوام ویلو پیدا کنم. اون الان باید در شمال پرو باشه. من فردا عازم ایکیتوس هستم. دلت میخواد همراه من بیای؟ به چی داری فکر میکنی؟ همش تو این فکرم که چطور شد تو رو دوباره ملاقات کردم. خب باید اعتراف کنم که منم دارم دنبال مکاشفه نهم میگردم. برای همینم عازم ایکیتوس هستم. اما در راه چندین بار به یاد دوستم خوان هینتون افتادم. اینه که اومدم اینجا. البته در شهودی هم دیدم که من و تو با هم درگیر قضیه کشف نهمین مکاشفه شدیم. برای همینم ازت خواستم همراهم بیای. بسیار خوب. از صبح فردا بعد از فرستادن مارجوری به اتفاق میریم به ایکیتوس. فقط نمیدونم این موضوع رو چطور باید به مارجوری بگم. خیلی ساکتی. نگران مارجوری هم. جای نگرانی نیست. رولاندو مرد هوشیاریه. بهت قول میدم بدون دردسر مارجوری و راهی آمریکا میکنی. خولیا، من هنوز نتونستم مکاشفه هشتم رو درک کنم. یعنی نمیتونم درک کنم چطور طرز برخورد ما با دیگران آهنگ رشد تکاملی ما رو تعیین میکنه. خیلی ساده است. کافیه که موقعیت کلی خودتو در نظر بگیری. ببینی تا به حال چطور جواب سوالای تو داده شده. همیشه سر راه کسانی قرار گرفتن که برات پیغامی داشتن و با وجودی که تو منزوی و گوشه‌گیر بودی، اونا با تو باز و صریح بودن. حق با توه. هم ویل، هم پدر سانچز و هم پدر کارل با رفتار آرامش بخش خودشون و با سخاوتی بی‌نظیر منو راهنمایی کرد. حالا هم خود تو این نقش رو به عهده گرفتی. بله. ولی بدون ما این کارا رو کاملا آگاهانه انجام میدیم. با استفاده از راهنمودهای مکاشفه هشتم به تو کمک میکنیم تا خودتو بالا بکشی. بهت کمک میکنیم تا ذهنی روشن داشته باشی، تا بتونی پیامی رو که برای ما به ارمغان آوردی به ما منتقل بکنی. در واقع انرژی دادن به تو بهترین کمکیه که میتونستیم در حق خودمون بکنیم. پس میبینی که تمامی این اتفاقات از روی برنامه پیش میره. همیشه پیغامی برای ما هست و هیچ برخورد اتفاقی در این جهان روی نمیده. خولیا، این انرژی دادن به طرف مقابل این به چه صورتیه؟ با ستایش زیبایی‌ها و ارزش‌های طرف مقابل، با احساس عشق و شور ما میتونیم به ارسال انرژی مبادرت بکنیم. در واقع ما درگیر عملی لذت طلبانه میشیم. عشق ورزی و تحسین کمال باطنی افراد انرژی بیشتری رو در اونا به حرکت در میاره و طبیعتاً انرژی فراوانی هم در وجود خود ما به جریان میفته. حق با توه. پدر سانچز هم غالباً راجع به همین مسائل صحبت میکرد. یه نکته هم دلم میخواد درباره عشق اضافه بکنم. بگو. لابد پدر سانچز هم بهت گفته که مفهوم عشق فراتر از چیزیه که مصطلح شده. عشق یه مفهوم عقلانی یا امری اخلاقی نیست، بلکه احساسی عاطفی با پیشین با زمینه و وقتی به وجود بیاد که آدم با انرژی موجود در جهان ارتباط برقرار میکنه. ارتباط با چیزی که خداوند در این جهان قرار داده.
بیدار شدی؟ من اصلا نفهمیدم کی خوابم برد. تا یکی دوست چقدر مونده؟ تا خود شهر حدود 30 مایل دیگه مونده. میخوام قبل از اینکه به ایکتوس بریم سری به مسافرخونه استوارت بزنیم. من با صاحبش دوستم. 9 مایلم بیشتر با ما فاصله نداره. خولیا چرا یه باره به ایکتوس نریم؟ چون حس میکنم اول باید بریم پیش ویلی استوارت. حدس میزنم اونجا چیزی در انتظارمونه. فکر میکنی بتونیم خبری از ویل بگیریم؟ کسی چه میدونه؟ ما فقط باید به یاد داشته باشیم حضور هیچ کس در هیچ نقطه‌ای تصادفی نیست. بنابراین اگر حواسمون رو جمع کنیم میتونیم پیام‌های مورد نیازمون رو از محیط بگیریم. خولیا تو چرا دیگه چیزی نمیخوری؟ زیاد گرسنم نیست. فکر میکردم استوارت خودش هم اینجا باشه، اما ظاهرا تا فردا بر نمیگرده. میدونی من هنوز نمیتونم باور کنم که همین الان قراره اتفاقی بیفته، چون ما اینطور مایلیم. اما خب چرا ماتت برده؟ خدای من اونجا رو اون بیرون اون پدر سانچزه. آره خودشه. بیا پدر سانچز. خولیا جیمز. من اینجا کسی رو ملاقات میکنم، اما انتظار شما رو نداشتم. منم همینطور. خیلی خوشحالم که شما رو دوباره ملاقات میکنم. خب منم اخبار جالبی براتون دارم. یه لحظه اجازه بدیم من اول برم صورت حساب رستوران رو پرداخت کنم بعد. خوبه. بله. و بالاخره پدر کاستوس به این نتیجه رسید که باید کاری که کاردینال سباستیان میخواد انجام بده رو افشا کنه. بنابراین هم ویل و هم کاردینال سباستیان الان در راه ویرانه‌های سلستین هستند. همه نشانه‌ها حاکی از این است. مکاشفه نهم اونجاست. سلستین دقیقاً کجاست؟ حدوداً در 30 مایلی اینجاست. منطقه‌ای که باستانشناسای پرویی حفاری کردن. لایه‌های پایینی متعلق به تمدن مایاس و سپس اینکاها. این مکان برای هر دو تمدن مایا و اینکا نقطه‌ای خاص بوده. من دارم میرم کاردینال سباستیان رو پیدا کنم. من و سباستیان هر دو تلاش میکردیم سر کتاب خطی با همدیگه روبرو نشیم. او همیشه ارشدتر از من بوده و همیشه از من حمایت کرده. باید اعتراف کنم خیلی هم مورد تحسین و احترام من بوده. فکر میکنم وظیفه متقاعد کردن او به عهده منه و اینطور به نظرم میرسه که تمام زندگی منو برای همین کار مهیا کرده. منم همراه شما میام پدر سانچز. خوبه. خولیا تو میخوای چیکار کنی؟ با توجه به گفته‌های شما به نظرم بهتره برم ویلو پیدا کنم. شاید بتونم بهش کمک بکنم تا قبل از کاردینال سباستیان مکاشفه نهمو پیدا بکنم. بسیار خوب. شما چرا اینطوری منو نگاه میکنید؟ برای اینکه حالا نوبت توه. مگه ما نوبتی حرف میزنیم؟ نه دست پاچه نشو. این موضوع یکی از راهنمودهای مکاشفه 8. بله. طبق مکاشفه 8 وقتی اعضای یک گروه سرگرم گفتگو هستن در هر لحظه یک نفر سرشار از انرژیه. بنابراین گروه‌های کارآمد انرژی خودشونو به فرد مورد نظر منتقل میکنن تا اون فکر خودشو با وضوح کامل بیان بکنه. این یعنی همون فرد متعالی.
این مسئله رو اگر به درستی یاد بگیریم اون وقت نه در برخورد با دیگران دچار مشکل میشیم نه در ارتباط با بچه‌ها. حتی در روابط عاشقانه هم اون رابطه متعالی و خوشایند رو میتوانیم برای همیشه تداوم بدیم. حالا داشتی به چی فکر میکردی؟ داشتم به این موضوع فکر میکردم که انتهای این راه به کجا ختم میشه. در واقع به این مسئله فکر میکردم که جامعه بشری چه تغییراتی خواهد کرد. اینها همه چیزهایی هستند که مکاشفه نهم باید بهشون جواب بده. چه منظره با شکوهی پدرسانچه. بله، این منطقه دست کمی از ویسنته نداره. خودت از درخشش درخت‌ها متوجه میشی. تا ایکیتوس خیلی راه مونده؟ نه چندان. در مسیرمون از سن لوئیس هم رد میشیم. سر راهمون یک تقاطع هست که اگر به سمت چپ بپیچیم به سن لوئیس میرسیم. اما نزدیکترین راه به ایکیتوس اینه که مستقیم به جلو بریم. حالا میشه به منم بگی چرا یاد سن لوئیس افتادی؟ قبل از اینکه شما رو در مسافرخونه استوارت ببینم تو رستوران یه مرد مرتب از رفتن به سن لوئیس هست. آها. بسیار خوب. تصور میکنم بهتره که سری به اونجا بزنید. حتما. و بالاخره اینم از سن لوئیس. تقریبا داریم ازش میریم بیرون. متاسفم. به نظرم اشتباه کردم. از همین جاده میتونیم خودمون رو به ایکیتوس برسونیم. جیبی که پشت سرمونه مرتب داره بوق میزنه. متوجه شدی؟ شاید به کمک احتیاج داره. نگه دارین پدر. اون مرد فلستونه. نگه دارین. یعنی اونا رو میشناسی؟ البته. خدای من دابسنم همراهشونه. آقای دابسن، باورم نمیشه که دوباره همدیگر رو میبینیم. من که حسابی جا خودم. پروفسور، من خیلی نگران شما بودم. فکر میکردم مامورا به سمت شما تیراندازی کردن. منو فقط بازداشت کردن. چند روز بعدم بلم کردن. البته به واسطه دوستی که قبلا منو میشناخت. معذرت میخوام. ایشون پدر سانچز هست؟ اسم شما رو شنیدم. بله. منم وین دابسون هستم. جیمز از شما برام خیلی حرف زده. شما تو هواپیما با هم دیگه آشنا شده بودید. پدر سانچز اینم فلستونه. ما هم دیگه رو تو ویسنته ملاقات کردیم. سلام، از دیدن شما خوشبخت شدم. سلام پدر. منم همینطور. متشکرم. بهتره هر 4 نفر از همین راه برگردیم. سر راهمون تا دلتون بخواد سرباز و نیروی مسلح دولتی ریخته. بله. باید برگردیم و ساعتی به انتظار بشینیم تا جاده خلوت بشه. تو این فاصله میتونیم درباره مکاشفه نهم هم حرف بزنیم. آخه من بخشی از اونو پیدا کردم. جدا؟ در واقع اونو یه نفر بهم داد. ببخشید، نسخه ترجمه شدهش رو؟ بله. خدای من. وقتی که منو بازداشت کردن یه سرباز که نگهبانم بود اون قسمت از مکاشفه نهمو که اخیراً ترجمه شده بود کش رفت و داد به من. این خیلی عالیه. پس بد نیست بریم جایی بنشینی ببینیم موضوع از چه قراره. مکاشفه نهم در واقع آینده رو پیش بینی میکنه. اینکه فرهنگ بشری به صورت پیامد یک تکامل آگاهانه در هزاره سوم تا چه میزانی دگرگون خواهد شد. بله، کتاب خطی پیشگویی کرده که مثلا مردم داوطلبانه از جمعیت خود کم خواهند کرد تا همه بتونن در زیباترین و قدرتمندترین مکانهای روی زمین زندگی کنند. جنگل‌ها احیا خواهد شد و تا اواسط هزاره سوم اکثر درختان جنگلی قدرتی چند صد ساله خواهند داشت و همه مردم در باغ‌های سرشار از انرژی اسکان خواهند یافت. سرعت حیرت انگیز پیشرفت‌های تکنولوژیک هم مشکل رفت آمد افراد رو به مناطق شهری بسیار سهل خواهد کرد. تمامی وسایل اولیه بقا از قبیل مواد غذایی و پوشاک و وسایل حمل و نقل به صورت اتوماتیک تولید میشه و در اختیار مردم قرار میگیره. اونم رایگان.
در چنین جهانی پول تنها میزان تأمین نیازها نخواهد بود. در نتیجه رقابت‌ها هم از بین خواهد رفت. چون به واسطه امنیت و اطمینان خاطر تسلط داشتن بر دیگران امری بیفایده خواهد شد. تصور کنید که افراد در مواجهه با هم میتونن میادین انرژی همدیگر رو ببینن. خب بنابراین از تمامی ترفندهای هم آگاه خواهند. در این صورت دیگه چیزی به نام زرنگی یا نارو زدن به میون نمیاد. درسته. و هر کس فرصت خواهد یافت بدون دغدغه به سفر انفرادی خودش در مسیر تعالی انسانی ادامه بده. این یعنی آستانه تحول واقعی نژاد انسانی. بله. مردم در اوایل هزاره سوم در مشاغل و حرفه‌های مختلف جابجا میشن تا در نهایت هر کس به کاری اشتغال پیدا بکنه که به خاطرش آفریده شده. که اینطور کاری که هم نیازهای مادی اونو تامین میکنه و هم نیازهای روحی و روانیشو. همچنین مردم میآموزن با کمک به افراد ضعیفتر جامعه بر غول فقر پیروز بشن. چون همه میبینن که با هر بخششی خودشونو سرشار از انرژی میکنن و بیش از اونچه که از دست میدن به دست میارن. بعد از اون منابع جدید و ارزونتر انرژی باز هم مسیر رشد و تعالی انسان رو هموار خواهد کرد. انرژی همجوشی هسته‌ای، الکترومغناطیس، ابررسانه‌ها و هوش مصنوعی و ده‌ها دستاورد عملی و فنی دیگه. خیلی خوشبینانه است. فقط امیدوارم واقعا به همین صورت اتفاق بیفته. قطعا اتفاق خواهد افتاد. مکاشفه نهم دیگه از چه مسائلی سخن گفته؟ نسخه‌ای که ما داریم همینجا تموم میشه. همونطور که گفتم این فقط بخشی از مکاشفه نهمه و به اینجا ختم میشه که این دگرگونی و تحول ما انسانها رو به سطوح بالاتری از کمال خواهد برد. صحیح. و در واقع منجر به حالت خاصی خواهد شد. اما اینکه این حالت و وضعیت خاص به چه صورتی خواهد بود و چه ماهیتی خواهد داشت اشاره‌ای بهش نشده. صحیح. که اینطور. خب نظر شما چیه پدر سانچز؟ فوق‌العاده است. من فکر میکنم باقی مکاشفه نهم رو هم باید به دست بیاریم. فقط باید عجله کنیم و همین الان را بیفتیم. پس سربازا رو چی کار کنیم پدر؟ چاره جز خطر کردن نیست. من دلم گواهی میده اگر همین الان را بیفتیم موفق میشیم. پس همه به خرابه‌های سلستین میریم. نه. من و جیمز باید ابتدا به هیئت مذهبی کاردینال سباستیان سری بزنیم. من باید متقاعدش کنم تا مکاشفات رو از بین نبره. بسیار خوب. پس همینجا از هم جدا میشیم. ولی باز هم دیگه رو میبینیم. شبیه به صومعه نیست. بیشتر شبیه یه قلعه نظامی با این همه سرباز. بفرمایید پدر. شما؟ من پدر سانچز هستم. آمدم تا کاردینال سباستیان رو ملاقات کنم. یه لحظه تحمل کنید. متشکرم. پدر سانچز. بله؟ حدس میزنید موفق بشین؟ حتما. من که احساس بسیار خوبی دارم. به هر حال تمام تلاشمون رو خواهیم کرد. من باید چه کار کنم؟ کافیه فقط کنار من باشی. به وقتش به من انرژی بدی تا بتونم دلایلمو به کاردینال سباستیان بقبولانم. بسیار خوب. پدر؟ بله. وانت اون طرفتر پارک کنید و همراه من بیایید. بله. شما رو خودم با جیپ میرسونم. بسیار خوب. متشکرم. من اجازه نمیدم این مکاشفه منتشر بشه چون کذب محضه. شما دارید اشتباه میکنید کاردینال سباستیان. اشتباه میکنم؟ تو همیشه معتقد بودی در مسائل بغرنج من تصمیمات درستی اتخاذ میکنم. البته دقیقاً. شما همیشه مربی و منبع الهام من بودید.
من هیئت مذهبی خودم رو دقیقاً بر مبنای هیئت شما پایه‌گذاری کردم. اما حالا میبینم که تو تا وقتی که این کتاب خطی پیدا نشده بود به من احترام میذاشتی. پدر سانچز، چرا متوجه نیستی که این کتاب چقدر نفاق برانگیز بوده؟ من پیش از این مزاحم کارهای تو نشدم. حتی وقتی فهمیدم که مشغول تعلیم مکاشفات هستی تو رو به حال خودت گذاشتم. اجازه دادم با کشف نسخه های متعدد این کتاب اون رو در بین مردم اشاعه بدی. اما بیشتر از این اجازه نمیدم که این نوشته ها همه چیزهایی رو که کلیسای ما بنا کرده نابود کنه. اما شما نمیتونید جلوی حقیقت رو بگیرید. مردم حق دارند بر حقایق آگاه بشند. حقیقت؟ کدام حقیقت؟ این مکاشفات به حریم کتاب مقدس تجاوز کرده. نمیتونه حقیقتی در بر داشته باشه. پدر، مگر این کتاب از چی صحبت میکنه؟ فقط میگه به الهامات درونی توجه کنیم و هم دیگه عشق بورزیم و کمک کنیم تا به سطوح بالاتری از معنویت تکامل پیدا بکنیم. به خصوص این مکاشفه نهم که سایر مکاشفات رو هم به هم دیگه ارتباط میده. تکاملی وجود نداره. خداوند این جهان رو خلق کرد و بس. فقط همین. تازه تو از کجا میدونی که نهمین مکاشفه چه کار میکنه؟ تو که ندیدیش. چرا؟ بخشی از اون رو دیدم درست قبل از اینکه به اینجا بیام. امکان نداره. من هیچ وقت دروغ نگفتم کاردینال. و باید بگم که همه این مکاشفات همون چیزهایی رو میگویند که عیسی مسیح دربارشون فرموده. تصویری که نهمین مکاشفه ترسیم میکنه همانی است که بهش میگوییم ملکوت خداوند. اینا همش مزخرفه. به گفته ای چه کسی؟ اصلا اینا رو کی نوشته؟ یه مشرک، یه مایایی ملحد که رفته یه جا زبان آرامی رو یاد گرفته. تازه همه مایه ها مگه چی سرشون میشد؟ تمام ذکاوت نخبگانشون فقط صرف جادوگری و امور اسرارآمیز پوچ و بیفایده میشد. حالا از تو میپرسم آیا فرهنگشون دوام آورد؟ ها؟ البته که نه. بدون اون که نشونی از خودشون به جا بذارن از صحنه گیتی ناپدید شدن. چه خبر شده؟ باید بریم. عجله کن. چه اتفاقی افتاده؟ 2 نفر، یک زن و یک مرد به داخل کلیسا نفوذ کردن و نسخه از مکاشفه نهم با خودشون بردن. پدر سانچز، تصور میکنم اونقدر تونستیم کاردینال سباستیان رو معطل بکنیم تا ویل و خولیا کار خودشون رو انجام بدن. حالا باید از اینجا فقط بریم و سعی کنیم اونا رو پیدا کنیم. باید بریم به خرابه‌های سلستین. بله پدر. فوق‌العاده‌ات پدر. بله، حق با توه. پدر سانچز؟ بله. یعنی واقعا وقتی به مرز خاصی از آگاهی برسیم در منظر کسانی که در سطح پایین‌تر قرار دارن نامرئی میشیم؟ ظاهرا که همینطوره. اونجا رو پدر سانچز؟ بله، اون ویله. چقدر درخشان و نورانی به نظر میرسه. بله، تصور میکنم الان ما هم چنین وضعیتی داشته باشیم. ببینم آیا شما احساس سبکبار بودن نمی کنید؟ چرا پدر؟ البته. سربازام از راه رسیدن. سربازا نمیتونن ما رو ببینن عزیزم. البته فقط تا وقتی که قادر باشیم انرژی خودمون رو در همین سطح نگه داریم. الان ما در ارتعاشی از حیات زندگی میکنیم که از منظر دیگران ناپدید شدیم. این فوق‌العاده است. پدر سانچز؟ بله. سربازا دارن به این طرف میان. مراقب باش. ترس و نگرانی ما رو به حالت اولمون برمیگردونه. مراقب باش. فایده نداره پدر. بله متاسفانه ما قادر نیستیم این حالت رو تداوم بدیم. ویل کجاست؟ دیگه نمیبینمش. از جاتون حرکت نکنید. انقدر سخت نگیرید فرزند. بی حرکت. پدر سانچز چه بلایی سر ویل اومده؟ تا چند لحظه قبل اون. بله تصور میکنم فقط ویل تونسته باشه سطح انرژی خودش رو ثابت نگه داره. در نتیجه به بعد دیگری منتقل شده. ببریدشون.